توی اوایل دهه 60 میلادی آرامش و امنیت از اهالی شهر بوستون گرفته شده بود. قاتلی توی شهر پرسه میزد که به هیچ زنی رحم نمی‌کرد. الگوی خاصی نداشت و هر زنی ورای سن، ظاهر و موقعیت اجتماعی که داشت ممکن بود قربانی بعدیش باشه. من ریتا هستم و توی این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیب‌تر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر جدید هستید و این اولین ویدیویی هست که از من میبینید، خیلی خوشحال میشم که دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله کنارش رو هم روشن کنید تا از آپلود شدن ویدیوهای جدید مطلع شید. بریم سراغ پرونده امروز که توی آمریکا در جریانه. توی این پرونده چند تا قربانی داریم که می‌خوایم یکی یکی راجع به همه‌شون صحبت کنیم. قربانی اول یک خانومی بود به نام انا ای اسلیزر. انا یا آنا، ما توی فارسی آنا صدا می‌کنیم، 52 سالش بود. برخلاف تصور خیلیا که فکر می‌کنن 50 سالگی و 52 سالگی سن زیادیه، اینطور نیست. برای آنا هم اینطور نبود. آنا عاشق سنش بود، بسیار سرحال بود، بسیار شور و شوقش زیاد بود برای زندگی. خودش رو حسابی درگیر کار و روتینش کرده بود. داشت توی مسیر زندگی خیلی نرمال حرکت میکرد. حتی از دید مردم 10 سال هم از سن واقعیش جوانتر به نظر میرسید. 10 سال پیش، یا میشه گفت بیشتر از 10 سال پیش، از همسرش جدا شده بود، همراه با دختر و پسرش داشت توی یک آپارتمانی زندگی میکرد. توی این تایملاینی که ما هستیم، آنا توی یه آپارتمان خیلی کوچیکیه، یه نیبرهود قدیمیه توی شهر بوستون. محله‌ای که آنا زندگی میکرد برای افرادی که درآمد کمی داشتن مناسب بود و نرخ آپارتمان افوردبل بود. آنا هم به کار خیاطی مشغول بود و توی هفته $60 حقوق و درآمد داشت. 14 جون سال 1962 عصر، آنا ناهارش رو خورده و حالا الان یک تایم کوتاهی داره برای اینکه بتونه بره حموم. قرار بود بعد از دوش گرفتنش پسرش یوریس بیاد دنبالش و ببرتش به یک مموریال که توی یک کلیسایی داشت برگزار میشد. آنا لباس خوابش تنش بود، میره توی حموم، شیرابو باز میکنه که وان حموم پرشه و دوشش رو بگیره. یه موسیقی کلاسیک میذاره، یه موسیقی اپرا میذاره. خیلی عاشق موسیقی های کلاسیک بود و الان دور و بر ساعت 7 که یوریس میرسه خونه مادرش. هر چقدر در آپارتمان رو میزنه تا آنا در رو باز کنه و با هم برن به کلیسا، هیچکی در رو پاسخ نمیده. جوری سر بهش بر میخوره، میگه یعنی چی؟ مامان من به من گفته سر این ساعت بیا دنبالم و ما با هم برنامه‌مون رو ریختیم. به علاوه اینکه مثلا دلم نمیخواست با مامان بیام کلیسا، اما خب به من اصرار کرد و من گفتم باشه و حالا که من قبول کردم بیام و دارم در میزنم، مامان در رو باز نمیکنه. چندین و چند بار در میزنه اما واقعا فایده ای نداشت. آنا در رو باز نمیکرد. دیگه در زدن جوریس حالت فقط تق تق زدن به در نبود و شروع میکنه کوبیدن به در. وقتی میبینه بعد از این همه در زدن مادرش در رو باز نمیکنه، خیلی نگران میشه. خب صدای موسیقی هم داشت از خونه مامانش میومد، پس میدونست که مامان خونه است، اما چرا در رو باز نمیکنه؟ یه لحظه به خودش فکر میکنه نکنه آنا از حال رفته، حالا به خاطر یک حادثه یا هر چیزی روی زمین افتاده، مثلا به هوش نیستش و برای همین در رو جواب نمیده. اما یه فکری میاد تو سرش که دلهره و استرسش حتی بیشتر هم میشه. یادش میاد دیروز که داشت با آنا تلفنی صحبت میکرد، آنا خیلی بیحال بود، خیلی حالتی بود که انگار افسرده است، حوصله نداره و پیش خودش میگه نکنه دیروز که بیحال بود امروز دست به خودکشی زده و اصلا برای همینم این قرار کلیسا رو با من اوکی کرده که جون خودش رو بگیره و بعد من برم مثلا جسدش رو بردارم و پیدا کنم. این نگرانی، این فکر عین خوره میفته به جونش و تصمیم میگیره هر جوری که شده من باید در خونه رو باز کنم. تمام وزنش رو میندازه روی در خونه، میره عقب، با وزنش محکم میکوبه به در و در میشکنه. اولین صحنه‌ای که جوریس توی خونه میبینه در حموم بود که باز بود. یک مقدار میره جلوتر و میبینه مادرش کف حموم افتاده. در واقع جسد مادرش رو پیدا میکنه. مادرش کف حموم افتاده بود در حالی که یک بندی دور گردنش بود. این بند همون لباس خوابی بود که تنش کرده بود.
و جوریس اینجا خیلی حالش بد میشه، با خواهرش تماس میگیره، با پلیس تماس میگیره و به هر دوشون خبر خودکشی کردن مادرش رو میده. پلیسا میان میخواستن در مورد علت مرگ آنا تحقیق کنن، اما چیزایی که میفهمن این بود که آنا خودکشی نکرده بود و این اتفاق یک قتل بود و نه خودکشی. حالا چرا؟ بریم مشاهدات پلیس رو با هم ببینیم. آنا زن لاغرندامی بود با موهای قهوه‌ای و یه حالت چهره شکننده و ترسیده. کسی که خودش میخواد جون خودش رو بگیره تا لحظه مرگ اینجوری وحشت نمیکنه. به علاوه اینکه هیچ کس نمیتونه با کشیدن یک بندی دور گردنش خودش جون خودش رو بگیره. آنا توی پوزیشن خیلی عجیبی بود. روی یه لباس توسی که مخصوص دویدن بود دراز کشیده بود. لباسی که تنش بود یه حوله آبی بود که آستر قرمز داشت. لباسش طور خاصی روی تنش بود. انگار که تصادفی به این شکل در نیومده. انگار یکی دیزاینش کرده. صحنه رو اینجوری درست کرده. لباس از دو طرف باز شده بود. آنا از شونه به پایین برهنه بود. سرش چند فیت اونورتر از در حموم بود. پای چپش مایل به بیرون کشیده شده بود و پای راستش هم حالت زاویه دار روی زمین قرار گرفته بود. یعنی زانوش خم شده بود تا اندام جنسیش اکسپوزد باشه. ما با این اکسپوزد کار داریم، بهتون بیشتر توضیح بدم. اکسپوزد توی پرونده های جنایی یعنی در معرض دید قرار گرفتن یا نمایان بودن. منظور اینه که بدن قربانی طوری قرار گرفته بود که اندام جنسیش کاملا نمایان باشه و هیچ پوششی روش نبود. این نوع توصیف توی پرونده های جنایی به این اشاره داره که ممکنه قتل جنبه جنسی داشته یا قاتل قصد تحقیر و نمایش بدن قربانی رو داشته. لباسی که تنش بود یه بندم داشت دیگه. اون بند دور گردنش بسته شده بود. بجز اون بند 2 جوراب از این جوراب شیشه‌ای‌ها با اونا هم دور گردنش محکم شخص قاتل گردن آنا رو بسته بود و سرش رو یه جوری رو به پایین قرار داده بود انگار داره یک تعظیمی میکنه. داخل واژن آنا خون پیدا کردن و وقتی که بیشتر ارزیابی میکنن، بیشتر تحقیق میکنن، پزشک قانونی میفهمه دلیل این خون حالا فقط یک مثلا تجاوز خیلی خشن نبوده، بلکه تجاوز با یک شیء و جسم خارجی بوده. نمیدونستن چه شیئی ولی میدونستن یک شیء خارجی وارد اندام جنسی آنا شده. برای همین این میزان خونریزی داخل بدن آنا براش به وجود اومده. خب این شرح حال کاراگاه‌ها از جسد بود که من براتون تعریف کردم، اما خونه آنا توی چه وضعیتی قرار داشت؟ خونه آنا یه حالتی طراحی شده بود، صحنه سازی شده بود که انگار مورد دزدی و غارت قرار گرفته. کیف آنا افتاده بود روی زمین، تمام محتویات داخلش ریخته بود رو زمین. آشپزخونه به هم ریخته بود، سطل زباله‌ای که توی آشپزخونه بود کیسش پشت و رو شده بود، تمام زباله‌ها ریخته شده بود رو زمین. کمد و کشوها درشون باز بود و وسایلشون خیلی به هم ریخته بود، جابجا شده بود. ضبط صوت هنوز روشن بود، موسیقی اپرا در حال پخش شدن بود و مهاجم تمام تلاشش رو کرده بود که خونه رو طوری درست کنه که نشون بده دزدی اتفاق افتاده. ولی ما چرا نمیگیم مهاجم قصد دزدی داشته و داریم اینجوری صحبت میکنیم که مهاجم تلاش داشته کرایم سین رو شبیه دزدی نشون بده؟ اصلا پلیسا از کجا فهمیدن که این واقعا یک دزدی نبوده و فقط صحنه اینجوری صحنه سازی شده؟ چون آنا یه ساعت مچی طلا داشت و یک عالمه جواهرات، یک عالمه که خب حالا در حدی بود که یه نفر که میخواد واسه دزدی بیاد اینا رو برداره و هیچ کدوم از اینا دزدی نشده بود. تو چه دزدی هستی که ساعت مچی طلا و جواهرات اون شخص رو ندزدیدی ولی به جاش رفتی توی سطل آشغال رو سرچ کردی، رفتی به جاش در کابینت‌ها رو باز کردی؟ مثلا دنبال چی بودی تو کابینت‌ها؟ پلیس با خودش میگه شاید آنا دشمنی توی زندگیش داشته و بذارید زندگی شخصیش رو یه بررسی بکنیم، یه ذره زیر و رو کنیم، شاید به یه مظنونی برسیم. میرن زندگی شخصی آنا رو بررسی میکنن و میفهمن که نه، آنا زندگی بسیار آروم و نرمالی داشته، توی کارش زن خیلی موفقی بوده، توی کلیسا خیلی فعال بوده، دایره دوستاش اونقدر بزرگ نبود اما همون چند تا دوستی هم که داشت باهاشون خیلی صمیمی بود و اوقات خوبی رو باهاشون میگذروند. خیلی به موسیقی کلاسیک علاقه داشت. هیچ مردی به جز پسرش توی زندگیش نبود، با هیچ کسی سر دیت نمیرفت، هیچ چه میدونم مثلا اکسی نداشتش که حالا بگیم باهاش هر از گاهی در ارتباط بوده. سال خیلی زیادی از طلاقش گذشته بود، همسرش اصلا توی یک شهر دیگه ای بود. بعد از این تحقیقات پلیس تئوریش اینه در رابطه با قتل آنا، میگه که مهاجم به قصد دزدی وارد خونه شده بوده
ولی وقتی که آنا رو حالا به صورت برهنه یا نیمه برهنه توی لباس خوابش میبینه تحریک میشه، میگه ای وای من دیگه نمیتونم جلوی خودم بگیرم، من باید به آنا تجاوز کنم و این کار رو میکنه، اما برای این که شناسایی نشه آنا رو به قتل میرسونه. چند هفته بزنیم جلو و قتل دوم اتفاق میافته. قربانی دوممون یک خانمی بود به نام نینا نیکولز. نینا 68 سالش بود، توی آپارتمانش زندگی میکرد و آپارتمانش هم توی بوستون بود. تو همون آپارتمان خودش هم به قتل میرسه. وضعیت آپارتمان نینا هم شبیه به آپارتمان آنا بود. تمام کشوها باز شده بودن، وسایلشون روی زمین ریخته شده بود. مهاجم میخواست فکر پلیس رو به این سمت ببره که از خونه دزدی شده، اما در کمال تعجب داخل یکی از کشوهایی که باز بود یه تیکه نقره با ارزش وجود داشت که مهاجم اون رو اصلا ندزدیده بود. توی کیف نینا هم یه چند دلاری پول بود که اگر واقعا هدف مهاجم دزدی بود خب باید این پولا رو هم برمی‌داشت. به علاوه اینکه توی خونش یه دوربین گرون قیمت هم داشت، این دوربین هم دزدیده نشده بود و حتی روی مچ دستش یه ساعت قیمتی بود که مهاجم هیچ کدوم از این آیتما رو ندزدیده بود. پس هیچ چیزی از خونه نینا دزدیده نشده، بلکه فقط یک به هم ریختگی به وجود اومده. وسایل همه وسایل با ارزش سر جاشون بودن. جسد نینا هم توی وضعیتی بود که پاهاش کامل از هم باز شده بود و توی حالت اکسپوزد بود. نینا هم خفه شده بود با 2 تا جوراب شیشه‌ای، همون جوراب شیشه‌ای هایی که آنا هم دور گردنش پلیس پیدا کرده بود، با اونا خفه شده بود و دقیقاً پوزیشن سر نینا هم حالتی بود که انگار داره به یک چیزی یا به یک کسی تعظیم میکنه. نینا هم بهش تجاوز صورت گرفته بود، داخل واژنش مقدار زیادی خون بود و دقیقاً مثل آنا حدس پلیس و پزشک قانونی این بود که با یک شیء خارجی به نینا تجاوز شده که این حجم از خون داخل واژنش هست. پلیس ساعت قتل نینا رو هول و هوش ساعت 5 بعد از ظهر تخمین میزنه. نینا خودش یک فیزیوتراپیست بود، فیزیوتراپیست بازنشسته بگیم بهتره. زندگی بسیار آروم و بی‌حاشیه‌ای داشت، خیلی معمولی داشت روزهاش رو میگذروند. 20 سال بود که همسرش رو از دست داده بود، هیچ دوست آقایی توی زندگیش نداشت به جز برادر شوهرش، یعنی با هیچ آقای دیگه‌ای در ارتباط نبود به جز برادر شوهرش که اون هم باز ارتباطشون اونقدر ارتباط صمیمی و نزدیکی نبود. بریم سراغ قربانی سوممون. همون روزی که نینا به قتل رسید، یک خانم دیگه هم با همین روش مشابه توی شمال بوستون به قتل رسید. خانومی به اسم هلن بلیک. هلن 65 ساله بود، بین ساعت 8 تا 10 صبح با یه جوراب نایلونی یا همون حال مثلا جوراب شیشه‌ای که متعلق به خودش بود خفه شده بود. از روی جوراب سوتیانش هم طوری دور گردنش بسته شده بود که سرش رو به پایین و در حالت تعظیم باشه. واژن و مقعدش پاره شده بود ولی هیچ اثری از اسپرم داخل واژن یا مقعدش نبود. پس حدس پلیس این بود که با همون شیء خارجی که حالا نمیدونن چیه چنین تجاوزی به هلن صورت گرفته. جسد هلن روی تختش در حالی که روی صورتش دراز کشیده بود و پاهاش از هم باز بود پیدا شد. تفاوتی که صحنه جرم هلن با بقیه ویکتیما داشت این بود که از خونش این بار واقعا دزدی شده بود. 2 تا از انگشترهای الماس هلن نبود، دزدیده شده بود. مهاجم سعی کرده بودش که در گاف صندوقش رو باز کنه اما موفق نشده بود. الان 3 تا قتل اتفاق افتاده. سن این خانم ها قربانی ها مثل همه جنسیتشون یکسانه، MO قاتل یکیه. جوری صحنه سازی میکنه که انگار مثلا دزدی میخواسته صورت بگیره ولی هدف اصلیش قتل و تجاوز بوده. مدل تجاوز به این خانم ها یکسان بوده. پوزیشنی که مقتولین رو قرار داده بوده سرشون به حالت تعظیم یکسان بوده. از جوراب شیشه‌ای برای هر 3 مقتول استفاده کرده بوده و پلیس الان میدونه که احتمال زیاد با یک قاتل سریالی سر و کله داره. اما خب خیلی اینو پابلیک نمی‌کنن، به جاش به شهروندا میگن که امنیتتون در خطره، هشدار میدن، میگن که سعی کنید در خونه هاتون اگر مخصوصا یک زن تنهایی هستید در خونه هاتون رو حتما قفل کنید، به هیچ عنوان به غریبه ها اعتماد نکنید. چند تا کارآگاه خیلی کاردرست رو میارن تا روی این کیسا کار کنن، حتی یک سمیناری تشکیل میدن که این سمینار مربوط به جرایم جنسی بود. برای 50 تا از کارآگاه‌های منتخب این سمینارا رو میذارن که بیشتر یاد بگیرن، بتونن همه چیز رو تجزیه تحلیل کنن و
نذارن این قتل ها ادامه پیدا کنه. پلیس میره یک لیست خیلی بلند بالایی از مجرم ها، متجاوزها و بیمارای روانی پیدا میکنه. افرادی که اسمشون توی سیستم ثبت شده، همه اینا رو تصمیم میگیرن که مورد بررسی قرار بدن. هدفشون این بود یک مردی رو پیدا کنن که اختلالای روانی داره و به احتمال خیلی زیاد یا از زنان خیلی متنفره یا از مادرش خیلی متنفره. برای همین داره زنها رو مورد هدف قرار میده. اما پلیس توی همین تحقیقاته که توی 19 آگوست قربانی چهارم هم جونش گرفته میشه. یک خانم 75 ساله‌ای به نام ادا ایروگا. ادا شخصیت آروم و خجالتی داشت. ادا هم بازنشسته شده بود، همسرش فوت کرده بود، تنها زندگی میکرد. جسد ادا 2 روز بعد از قتلش توی آپارتمان در سمت غرب بوستون پیدا شد. مثل ویکتیمای قبلی هیچ اثری از ورود با زور و اجبار به خونه نبود. آفیسری که کرایم سین رو دید گفت که جسد ادا روی کف لیوینگ روم بوده و یه لباس شب قهوه‌ای پوشیده بود که قاتل اونو کاملا پاره کرده بود. دور گردنش هم با یک روبالشی سفید بسته شده بود. پاهاش از هم باز شده بودن. قاتل یکی از پاها رو روی یه صندلی و اون یکی رو روی یه بالش گذاشته بود و زیر باسنش هم یه بالش دیگه‌ای گذاشته بود. این پوزیشن مثل پوزیشنی بود که ازش برای خانم‌هایی که باردار هستن و میخوان زایمان طبیعی انجام بدن استفاده میشه. ادا هم خفه شده بود، روی سر، داخل دهن و گوشش خون خشک شده دیده میشد. بهش تجاوز شده بود ولی باز هم هیچ اثری از اسپرم روی جسد پیدا نشد. جسد توی موقعیتی قرار گرفته بود که اگر کسی از در وارد خونه میشد اولین چیزی که به چشمش میخورد جسد ادا بود. یعنی میدونید چی میخوام بگم؟ قاتل هیچ ترسی نداشت از اینکه چنین قتلی رو انجام داده و اتفاقاً داشت شوآف میکرد. نمایشش توی صحنه‌های جرم داشت بیشتر و بیشتر میشد. این رو هم مهمه بدونیم که توی زمان قتل‌ها پلیس این دیتیلز از صحنه‌های جرم رو در اختیار رسانه‌ها نذاشت. اینا حالا بعدها منتشر شد با هدف اینکه اگر ما مظنونی رو پیدا کردیم بدونیم که آیا واقعاً قاتله یا نه، و اگر ما دیتیلز رو پابلیک کنیم که خب شاید هر کسی همونا رو گوش کنه، بخونه و بیاد به ما به دروغ بگه. فقط 24 ساعت از قتل ادا گذشته که قاتل جون نفر پنجم رو هم میگیره. خانم 67 ساله‌ای به نام جین سالیوان. جین پرستار بود. آپارتمانش نزدیک آپارتمان قربانی قبلی ادا قرار داشت. جسد جین توی وان حمومش در حالتی پیدا شد که پاهاش از زانو به پایین خارج از وان بود و سرش زیر شیر آب قرار گرفته بود. جین احتمالاً توی آشپزخونه، اتاق خواب و یا اتاق حال با جوراب شیشه‌ای خودش خفه شده بوده، چون رد خون توی اون بخشای خونه پیدا شده بود و بعد جسد رو قاتل آورده گذاشته توی وان حموم. به احتمال قوی به جین هم تجاوز شده بود، ولی به خاطر اینکه جسد با شدت زیادی در حال تجزیه شدن بود و تایم زیادی هم توی آب مونده بود، پزشکی قانونی نمیتونست این رو دقیق بررسی کنه. یه چیز عجیب دیگه که توی خونه جین پیدا میکنن یه جارو بود. روی دسته این جارو رد خون پیدا شد که خب حدس پلیس این بود که قاتل ممکنه با اون جارو به جین تجاوز کرده باشه. با اینکه کیف جین هم باز شده بود و به هم ریخته بود، هیچ چیزی از داخلش برداشته نشده بود و قاتل از این خونه هم هیچ دزدی نکرده بود. مجدد هیچ اثری از ورود اجباری به خونه جین هم دیده نمیشد. اهالی شهر بوستون مخصوصاً خانم‌ها واقعاً وحشت کرده بودند. شهر توی یک وحشتی فرو رفته بود. تمام این قتل‌ها الگوهای مشابه داشت، همه پشت سر هم داشت اتفاق می‌افتاد، به فاصله زمانی کم، حتی از نظر لوکیشنی هم خیلی قتل‌ها نزدیک به هم بود. شهر رسما تبدیل شده بود به قتلگاه یک قاتل سریالی و اینجا بهش لقب خفه کننده بوستون رو میدن. اما قاتل اینجا یک بریک 3 ماهه داشت. 3 ماه هیچ قتلی اتفاق نمیافته و مردم بوستون شروع میکنن یه نفس راحت کشیدن با این خیال که اوکی این آدم بیخیال شده دیگه، دست از قتل برداشته. پلیس هم از این وقفه 3 ماهه‌ای که به وجود اومده بود استفاده کرد تا تحقیقات بیشتری انجام بده، اما خب رسما بهش سرنخ مفیدی نمیرسید و نمیتونست این قتل‌های زنجیره‌ای رو حل کنه. یه لیست بسیار بلند بالایی داشت از مجرم‌هایی که عقب‌تر هم اشاره کردم بهتون، اما هیچ کدوم از اینا شبیه اون کسی که میتونه شباهت داشته باشه به خفه کننده بوستون نبودن. ما رسیدیم به 5 دیسمبر سال 62.
و قاتل جون قربانی ششم رو هم میگیره. توی ماه دیسمبر وکیشن دانشجوها بود، اما دانشجوها خبر نداشتن که قراره به محض ورود به پانسیون با وحشتناکترین صحنه عمرشون یعنی جسد دوستشون روبروشن. سوفی کلارک 21 ساله یک دانشجوی آفریقایی آمریکایی بود که توی مؤسسه مدیکال تکنولوژی درس میخوند و بین همکلاسیاش دختر بسیار محبوبی بود. آپارتمانی که سوفی با چند تا از دوستای دانشجوش اجاره کرده بودن نزدیک کدوم آپارتمان بود؟ نزدیک آپارتمان اولین قربانی، آنا. سوفی برهنه توی لیوینگ روم دراز کشیده بود، پاهاش از هم باز شده بود، با 3 تا از جورابای شیشه‌ایش خفه شده بود. علاوه بر جورابایی که دور گردنش بسته شده بود، زیر پوشش هم دور گردنش گره خورده بود. آثار تجاوز روی جسدش به وضوح دیده میشد و روی فرش کناری که جسد افتاده بود، پلیس اسپرم پیدا میکنه. اما خب این پیدا کردن اسپرم خیلی اون زمان به درد پلیس نمیخورد دیگه، به خاطر اینکه تحقیقات دی ان ای مثل این روزها نبود و اصلا وجود نداشت. یه ذره از شخصیت خود سوفی بهتون بگم. سوفی بسیار زن محتاطی بود. حتی وقتی دوستاش در خونه رو میزدن، با اینکه از قبل میدونست دوستاش قراره بیان پیشش، همیشه از مثلا چشمی نگاه میکرد، بعد در رو باز میکرد، یا اگر مطمئن نبود که پشت در دوستاش نیستن و یک شخص غریبه ای هست، به هیچ عنوان در رو باز نمیکرد و خیلی کلی بخوام بگم مثلا غریبه ها رو توی خونه راه نمیداد. اما با وجود این کاراکتری که سوفی داشت، هیچ اثری هم از ورود بازور به خونش نبود. پس این به چه معناست؟ قاتل حالا به هر روشی که ما نمیدونیم تونسته اعتماد سوفی رو جلب کنه و بعد وارد خونش شه. از صحنه جرم مشخص بود که سوفی حسابی با قاتلش درگیر شده. قاتل کمد و کشوهای سوفی رو باز کرده بود، خیلی لوازم داخلش به هم ریخته بود. کالکشن آهنگای کلاسیک سوفی رو به هم ریخته بود، زیر و رو کرده بود، حالا مشخص نیست، حتی شاید چند تا چیز از داخلشون برداشته بود. یه نامه ناتموم توی خونه سوفی پیدا میشه که این نامه رو داشت برای دوست پسرش مینوشت، اما خب هیچ وقت نتونسته بود این نامه رو تموم کنه، چون احتمالاً در حال نوشتن این نامه قاتل سر میرسه، سوفی رو به قتل میرسونه و خب دیگه این نامه تموم نمیشه. سوفی توی رابطه بود، توی بوستون با هیچ کسی دیت نمی کرد، راحت با همه صمیمی نمیشد، دایره دوستاش مشخص بود، اصلاً به آدم‌های غریبه به راحتی اعتماد نمی‌کرد، مخصوصاً با جنس مخالف با مردها خیلی سعی می‌کرد ارتباطش رو سطحی و محدود نگه داره، چون همیشه یک بی‌اعتمادی نسبت به آقایون داشت و خب حقم داشت. اما با وجود این قتل، پلیس کاملاً با یک MO جدید روبرو شده. سوفی برخلاف بقیه قربانی‌ها رنگین پوست بود، جوان بود، تنها زندگی نمی‌کرد. اینا همه تفاوتیه که ما نسبت به قربانی‌های قبلی یه ذره دقت کنیم می‌بینیم بله واقعاً وجود داره. میره پلیس از همسایه‌های سوفی شروع میکنه پرسجو کردن، میگه شاید همسایه‌هاش اطلاعات مفیدی داشته باشن. یه همسایه‌ای داشت سوفی به اسم مارسلا به پلیس میگه اون روزی که قتل اتفاق افتاد، طرفای ساعت 2:20 بعد از ظهر یک آقای اومد در خونه منو زد و وقتی که من بهش گفتم تو کی هستی، گفت من از سمت مدیر ساختمون اومدم و باید در رابطه با نقاشی آپارتمان و اینا با هم دیگه صحبت کنیم. بذار بیام داخل تا آپارتمان رو یک بررسی کنم و ببینیم حالا باید چی کار کنیم. مارسلا به این آقا جواب رد میده، یعنی میگه که نه من نمیخوام نقاشی اتفاق بیفته توی خونم و خب برو به مدیر ساختمون بگو علاقه به این کار ندارم و درو میبنده. چند ساعت بعدش که این بهانه این شخص غریبه جواب نمیده، دوباره میاد در خونه مارسلا رو میزنه و این بار میگه که باید سقف حموم رو فیکس کنم، مثل اینکه آب داره چک میکنه و بذار من بیام بررسی کنم. مارسلا همجوری جلو در وایساده بود، داشت به خودش فکر میکرد که آب چک میکنه، نه مشکلی نداره و سقف حموم موردی نداره. تو همین فکرها بود که این آقا شروع میکنه از اندام مارسلا تعریف کردن. بهش میگه تو خیلی خوش هیکلی، خیلی اندام جذاب و سکسیه، تا حالا به مدلینگ فکر کردی؟ و مارسلا داره معذب میشه، انگشتش اینجوری میذاره رو دماغش، رو دهنش، مثلا میگه شش ساکت شد، چرت و پرت نگو. بعد اشاره میکنه به این که همسر من توی لیوینگ روم مثلا رو مبل خوابیده، دراز کشیده، داره استراحت میکنه، نمیخوام صداتو بشنوه داری به من همچین حرفایی میزنی. به محض این که این آقا میفهمه مارسلا تنها نیست و یک مردی همسرش توی خونه است و حالا توی اتاق بغلی یا توی لیوینگ روم خوابیده، پشیمون میشه، خیلی سریع تشکر میکنه و از اونجا میره.
میگه میدونی چیه، من الان متوجه شدم اصلا آپارتمان رو اشتباه اومدم، آپارتمان تو نبود که سقف حمومش مشکل داشت، بعد برم فلان آپارتمان. و میره. از مارسلا میخوان که توصیف کن این فرد مشکوک و چجوری بود. مارسلا میگه سنش بین 25 تا 30 سال بود، موهاش عسلی بود، قدش متوسط بود، یک ژاکت تیره‌ای پوشیده بود و یک شلوار سبز رنگی هم تنش بود. امکان داشت که این مرد خفه کننده بوستون باشه؟ میتونست، به خاطر اینکه مدیر ساختمون با هیچ آدمی صحبت نکرده بود که بره برای رنگ در و دیوار یا حالا هر چیز دیگه اون روز با همسایه ها صحبت کنه. مدیر ساختمون هیچ کسی رو نفرستاده بود. صوفی هم دور و بر همون ساعتها به قتل رسیده بود. بریم سراغ قربانی هفتم. 3 هفته بعد توی آخرین روز سال 62 مدیره شرکت مهندسی نگران منشیش میشه. اسم منشیش خانومی بود به اسم پاتریشیا بیست. این مدیر عادت داشت که هر روز صبح بره دنبال پاتریشیا و با هم برن سر کار. الان صبح 31 دیسمبر، مدیرش رفته جلوی در خونه پاتریشیا 23 سالشه. با هم برن سر کار، ولی هر چقدر که در میزنه پاتریشیا در خونه رو باز نمیکنه. به هر حال رئیسش خودش تنها میره سر کار، میگه حالا شاید پاتریشیا حالش خوب نیست، خوابیده، یا اصلا خونه نیست، خونه دوستی کسی مونده. تنها میره سر کار، اما ساعت کاری که تموم میشه هنوز هم از پاتریشیا هیچ خبری نبود. نه به مدیرش زنگ زده بود، نه تماسهای مدیرش رو پاسخ داده بود و پاتریشیا سابقه همچین کارهایی رو نداشت. زن مسئولیت پذیری بود. مدیرش خیلی نگرانش میشه. ساعت کاری که تموم میشه دوباره میره دم خونه پاتریشیا و از اونجایی که در خونش قفل بود میره سراغ نگهبان ساختمون. بهش میگه اینجوریه، از پاتریشیا خبری نیست و من خیلی نگرانشم و بیا یه جوری بتونیم حالا در خونش رو باز کنیم یا وارد خونش شیم. با کمک نگهبان ساختمون از پنجره وارد خونه پاتریشیا میشن و وقتی که وارد شدن و پاتریشیا رو دیدن نگرانشون برطرف شد. پاتریشیا توی تختش خوابیده بود، یه پتو روی خودش کشیده بود. اما وقتی که یک ذره بیشتر به پاتریشیا نزدیک میشن، بعد از چند بار که صداش میکنن یا یه ذره بیشتر بهش دقت میکنن، نگران میشن. پاتریشیا زیاد از حد آروم بود، زیاد از حد ساکت خوابیده بود. هیچ نفسی نمیکشید، هیچ تکونی نمیخورد و انگار یه چیزی این وسط درست نبود. بدنش بی حرکت بود، صدای دم و بازدمی نداشت. وقتی که صداش میکردن اصلا پاسخ نمیداد. خودت چقدر باید خوابت سنگین باشه که هر چقدر که دارن اسمت رو صدا میکنن اصلا بیدار نشی. تردید و ترس رئیس پاتریشیا و نگهبان ساختمون کاملا بجا بود، به خاطر اینکه وقتی یه ذره تکونش میدن میبینن پاسخ نمیده، پتوشو میزنن کنار، با یه صحنه وحشتناک روبرو میشن. پاتریشیا خواب نبود، بلکه جسدش روی اون تخت بود. دور گردنش با یک جوراب و پیرن یک محکم بسته شده بود، خفه شده بود. کاملا مشخص بود که به پاتریشیا تجاوز شده، به خاطر اینکه از قسمت مقعدش شدیداً خونریزی داشت و جراحاتش هم مشخص بود. به سرعت پلیس رو خبر میکنن، پلیس میاد، جسد رو میبره برای بررسی و آزمایش‌های بیشتر. آزمایش‌هایی که روی پاتریشیا انجام میدن میفهمن قبل از اینکه پاتریشیا به قتل برسه توی مراحل اولیه بارداری بوده. قاتل قبل از اینکه محل جنایت رو ترک کنه آپارتمان و لوازم پاتریشیا رو گشته بود، مثل خیلی از کرایم سین‌های قبلی که با هم چک کردیم، اما خب چیزی رو هم ندزدیده بود. نکته قابل توجه توی قتل پاتریشیا این بود که آپارتمانش دقیقاً نزدیک آپارتمان 2 تا از قربانی‌های قبلی بود، یعنی صوفی و آنا. می‌بینید چقدر اینا همه لوکیشناشون نزدیک همه. 2 ماه از قتل پاتریشیا میگذره و باز قاتل اینجا یک گپ 2 ماهه‌ای داده. خب این خیلی اپورتونیتی خوبیه. پلیس دوباره میتونه تحقیقاتش رو سریعتر و بیشتر انجام بده، تحقیقاتش رو گسترش بده. مجدد یه لیست جدید درست میکنن از مجرم‌ها، متجاوزها و بیماری‌های روانی. اما خب هیچ کدوم از این اشخاص، هیچ کدوم از این اسامی خفه کننده بوستون نبودن. قاتل قتل 8 رو انجام میده اوایل مارچ سال 63 تو قسمت شمال بوستون. اسم قربانیش مری براون 68 ساله بود. مری به طرز واقعا وحشیانه توی واحد آپارتمانش به قتل رسیده بود. مری تا حد مرگ کتک خورده بود، بهش خیلی خشن تجاوز شده بود. علت مرگش هم مثل تمام ویکتیمای قبلی خفگی بود. قربانی نهم 8 می 63 جونش گرفته میشه. بیورلی سامنز. بیورلی اون روز قرار بود بره تمرین
گروه کره کلیسا که همیشه سر وقت میرفت اما اون روز حاضر نشده بود. این موضوع باعث تعجب و نگرانی دوستاش شد چون بورلی عاشق این تمرین‌های کره گروه کلیسا بود، همیشه توی جلسات تمرین فعال بود و اگر به هر دلیلی نمیخواست بیاد که تا حالا سابقه نداشت نره، حتما به دوستاش خبر میداد. بورلی 23 ساله بود، تازه فارغ التحصیل شده بود، دختر اجتماعی بود، با دوستاش ارتباط صمیمانه و نزدیکی داشت. یکی از دوستای بورلی نگرانش میشه، بیش از حد نگرانش میشه و میگه که نه، این که بورلی نیومده کلیسا واقعا نشونه خوبی نیست و عجیبه. میره با آپارتمانش تا بهش سر بزنه. بورلی انقدر با این دوستش صمیمی بود که کلید آپارتمانش رو داده بود به این رفیقش. دوستش میره در میزنه، چند بار میبینه بورلی در خونه رو باز نمیکنه. کلید میندازه. این دوستش هم یک آقایی بود. بلافاصله وقتی وارد خونه شد وحشت کرد چون به محض ورود، به محض باز کردن در، با چیزی که روبرو شد جسد بورلی بود. جسد بورلی روی مبل دراز کشیده بود، پاهاش از هم باز شده بود و توی همون اکسپوزد قرار داشت. دستای بورلی با یکی از شالاش بسته شده بودن، دور گردنش هم با یکی از جوراباش و 2 تا دستمال گردن بسته شده بود. پلیس میاد جسدش رو بررسی میکنه، میبینن که دور دهنش با یک دستمال پارچه‌ای سفیدی بسته شده. دستمال رو که باز میکنن میبینن داخل دهنش هم باز یک پارچه سفید دیگه‌ای شخص قاتل قرار داده. اولش فکر میکنن به خاطر خفگی جونش رو از دست داده، یعنی حالا همون چیزی که داخل حلقش فرو رفته، اما بعد از اینکه این دستمال ها رو باز میکنن میبینن 4 تا ضربه عمیق چاقو به گردنش وجود داشته که این ضربه ها تو گردنش دلیل اصلی مرگش بود. اما فقط همین تعداد ضربه چاقو روی بدن بورلی وجود نداشت. در کل 22 تا ضربه چاقو قاتل به این زن زده بود. 4 تاش که خب به گلوش بود، گفتیم 18 تای دیگه‌اش روی سینه چپش زده شده بود. پس حالا برای چی دور گردن بورلی رو با یه سری پارچه و اینجور چیزا بسته بود؟ فقط جنبه تزئینی داشت برای قاتل. قاتل صرفاً دوست داشت تزیین کنه، حالت دکوراتیو داشته باشه، چون اصلا حتی این گره ها انقدر محکم نبود که جون یک نفر رو بتونه بگیره. یه ذره که بیشتر خونه رو میگردن، یه چاقوی خونی هم داخل سینک آشپزخونه پیدا میکنن. به بورلی اصلا تجاوز نشده بود، نه توسط آلت تناسلی یک مرد و نه با یک شیء خارجی، مثل حالا خیلی از قربانی های قبلی که با هم بررسی کردیم. توی کرایم سین هیچ سامپل دی ان ای از قاتل پیدا نشد. بعد از معاینه های پزشکی قانونی تخمین زدن که بورلی حدود 48 تا 72 ساعت قبل به قتل رسیده. بورلی صدای خیلی قشنگی داشت، خواننده اپرای حرفه‌ای بود، توی گروه کره کلیساشون عضو شده بود، تلاش داشتش که حالا از اون طریق، از طریق تمرین هایی که میکنه بتونه توی نیویورک خودش رو وارد کنه. به خاطر همین تمرین های قوی که میکرد برای اپرا و صدا و حنجره خیلی عالی که داشت، عضلات گلوش خیلی قوی بودن. تئوری پلیس این بود که قاتل نتونسته با خفگی جون بورلی رو بگیره، خب چون عضلات گلوش خیلی قویان و برای همین چاقو برداشته، این همه ضربه زده به گلوش و به بدنش. پلیس واقعا نمیدونست چی کار کنه. این همه جسد داشت، این همه قربانی داشت که ذره‌ای به قاتل نزدیک نشده بود. پرونده های حل نشده همجوری هی داشتن، کیس افتر کیس می اومدن روی همدیگه انباشته می شدن، تا اینکه یه نفر یه فردی رو به پلیس معرفی میکنه که به نظر می اومد چیزهایی در مورد قاتل میدونه، یعنی چنین ادعایی داشت. این آقا اسمش پاول گوردن بود. پاول نویسنده تبلیغاتی توی یک روزنامه بود و از اونجایی که پلیس هیچ چیزی نداشت، واقعا از هر لیدی استفاده میکرد برای اینکه بتونه ذره‌ای به قاتل نزدیک شه، تصمیم میگیره که بره و با این پاول صحبت کنه، به حرفاش گوش بده. پاول ادعا میکنه که من خفه کننده بوستون رو از نزدیک دیدم و توصیفاتش برای این خفه کننده بوستون اینجوری بود. میگه قدش بلنده، سفید پوسته، دستاش استخونی با بند انگشتای قرمز، چشماش گود رفته. چشماش خیلی نظرمو جلب کردن، اما موهاش رو مخم بودن، چون یه تیکه از موش روی پیشونیش میافتاد و اینم هی مدام این مو رو میزد کنار. یکی از دندوناش توی قسمت راست فک بالایش افتاده بود. احتمالاً اونو توی بیمارستان یا خونش میتونید پیدا کنید. معمولاً زیاد توی آوتدور هست، توی طبیعت، مناطق باز و علفزارها پیاده روی میکنه. بین پیاده رویش روی نیمکت استراحت میکنه. توی زندگیش با مشکلات زیادی دست و پنجه نرم میکنه. قبلا مادرش رو خیلی کتک میزد چون اون زن رو نادون و سلطه‌گر میدونست.
2 تا خواهر داره که اونا هم زندگی سختی دارن. خانواده‌اش اهل یه ایالت دیگه‌ن. خیلی مرد تنهاییه. شبا توی انباری میخوابه. همیشه هم توی خیابون زنا رو دید میزنه و استاکره. بیچاره مدام دنبال مادرش میگرده، ولی هر چقدر که میگرده نمیتونه مادرش رو پیدا کنه چون مادرش مرده. پاول تمام این اطلاعاتو داشت چون مدتی بود این آدم رو تحت نظر قرار داده بود و بر این باور بود که این آدم خفه کننده بوستونه. کارآگاهی که داشت حرفای پاول رو گوش میداد چند تا عکس به پاول نشون میده. این تصاویر مردهایی بودن که مجرم بودن، مثلا به جرم دزدی وارد خونه بقیه شده بودن و توی اون نیبرهودی که آنا، صوفی و پاتریشیا زندگی میکردن و به قتل رسیده بودن دستگیر شده بودن. پاول این عکس ها رو میبینه. یکی از اون مردایی که توی این عکس ها بوده رو به عنوان خفه کننده بوستون شناسایی میکنه. دستشو میذاره روی اون عکس، میگه اینها، این آدمه. حالا اسم این مرده چی بوده؟ یه آقایی به نام آرنولد والس که این آرنولد نام دقیقاً همون ویژگی‌های ظاهری رو داشت که پاول برای پلیس توصیف کرده بود. آرنولد 26 ساله بود. یکی از بیمارهای روانی توی بیمارستان ایالتی بوستون بود. یکی از معدود بیمارهایی بود که از یه سری امتیازهای خاص توی اون بیمارستان برخوردار بود. مثلا میتونست از بیمارستان برای خودش خارج بشه و توی یه سری از مکانها یا خیابونهای خاص که نزدیک بیمارستان بودن تا یه حدی چند دقیقه چند ساعت تردد داشته باشه و باز دوباره برگرده به بیمارستان. شبا توی بیسمنت آپارتمانا میرفت میخوابید واسه خودش. کاراکتر بسیار خشن و وایولنتی داشت و قبلا هم سابقه این رو داشت که مادرش رو چندین و چند بار کتک زده بود و بله، پاول درست گفته بود، مادر آرنولد هم چندین سال بود از دنیا رفته بود. توی صحبت‌های بیشتر پلیس با پاول شروع میکنه بیشتر حرف زدن راجع به قتل صوفی کلارک. میگه که صحنه جرم چجوری بوده. در واقع صحنه جرم صوفی رو با جزئیات خیلی کاملی برای پلیس تعریف میکنه. پلیس از میزان دقیق بودن این دیتیلزی که پاول داره بهش میده تعجب کرده بود، چون یادتونه من عقب‌تر گفتم پلیس خیلی از جزئیات رو هنوز منتشر نکرده. پاول گفت قاتل صوفی یک مرد درشت هیکل سیاه پوسته. صوفی این آدم رو میشناخته و وقتی توضیحات بیشتر راجع به این مظنون میده پلیس میفهمه اوکی، پاول داره یکی از اشخاصی که اتفاقا ما هم روش من بودیم رو توصیف میکنه. یه آقایی به نام لوئیس بارنت. این آقا کیه؟ این لوئیس کیه؟ یه کسی که قبلا با صوفی دیت میکرده ولی خب با هم رابطهشون به جایی نمیرسه و دیگه از همراهشون جدا شده بود. چرا حالا لوئیس میتونه مظنون خوبی باشه؟ به خاطر اینکه صوفی از قبل این آدم رو میشناخته دیگه. ممکن بود از روی اعتماد در خونش رو روی این آدم باز کرده باشه. ولی خب فراموش نکنیم همه اینا در حد حدس و گمان. پلیس هیچ مدرکی بر علیه لوئیس نداره، پس اصلا نمیتونه بره سراغش. پس لوئیس رو میذارن کنار و میرن تحقیقاتشون رو راجع به آرنولد شروع میکنن. پاول رو با خودشون میبرن به اون بیمارستان روانی. پاول آرنولد رو توی بیمارستان میبینه، قیافش رو تشخیص میده، میگه آره این همون مردیه که من راجبش صحبت کردم. سوای این که آرنولد برای خودش میتونست راحت از بیمارستان بزنه بیرون، 5-6 بار هم سابقه فرار کردن از بیمارستان رو داشت و خب ممکن بود توی همون تایم هایی که فرار کرده راحت دست به قتل زده باشه. آرنولد رو دستگیر میکنن و اول همه شروع میکنن ازش تست دروغ سنج گرفتن، اما به خاطر آیکیوی پایینش تشخیص واقعیت از خیال براش سخت بود. آیکیوی آرنولد بین 60 تا 70 بود و یه ذره این تست رو داشت اصلا کلا قراقاتی جواب میداد. پس تست عملاً بی نتیجه میمونه و میذارنش کنار. الان آرنولد همچنان پیش پلیس، تلاش دارن باش صحبت کنن اما خب بهش نتیجه‌ای نمیرسن چون حرفهاش هم حرفهای خیلی قراقاتیه و تو دید پلیس اینجوریه که این آدم اصلا هر چیزی بهش میخوره الا یک قاتل زنجیره‌ای. قاتلی که ما باهاش سر و رو داریم اینقدر زرنگ هست که بدون هیچ اثری از خودش به جا نذاره یا چه اثری رو به جا بذاره که پلیس توسط اون نتونه به هیچ جایی برسه. مثلا خب اون زمان گفتم از اسپرم چیزی نمیتونستن به دست بیارن و این آدم اونقدر ضریب هوشیش بالا نیست که این همه قتل رو انجام بده، اینقدر هم تمیز و پلیس هم نتونه دستگیرش کنه. برای همین چون رسما مدرکی نداشتن و فقط به خاطر حرفهای پاول رفته بودن سراغ این آدم، رهاش میکنن و دوباره منتقل میشه به بیمارستان. اما قتل‌ها همچنان ادامه دارن. تابستون سال 63 قاتل دست به هیچ قتلی نزد و آرامش برای مدت کوتاهی به بوستون برگشت تا اینکه توی 8 سپتامبر همون سال
اولین کوربین 58 ساله به قتل میرسه. اولین مدتی بود که از همسرش طلاق گرفته بود. معمولاً موقع معرفی خودش به دیگران سن واقعیش رو نمیگفت و هلوش 10 سال سنش رو کمتر میگفت. و بریم که جسد اولین رو با هم بررسی کنیم. جسد اولین توی وضعیتی پیدا شد که برهنه روی تختش دراز کشیده بود، با جورابای شیشه‌ای بلندش خفه شده بود، جورابای خودش. لباس زیرش هم داخل دهنش فرو رفته بود. دور و بر تخت یه سری دستمال با رد رژ لب و اسپرم پیدا شد. داخل واژن اولین اسپرم پیدا نشد ولی داخل دهنش پیدا شد. پس این یعنی اینکه قاتل به زور اولین رو مجبور کرده که براش بلوجاب انجام بده. آپارتمان اولین رو سرچ میکنن ولی هیچی ازش دزدیده نشده بود. صرفاً برای صحنه سازی وسایلش به هم ریخته بود، روی مبل یه سری چیزا رو انداخته بود. شخص مهاجم و قاتل کشوهای کابینت‌ها رو باز کرده بود، در کمد و کشوها رو باز کرده بود. حتی چند تا تیکه جواهر روی زمین افتاده بود و خب این خیلی عجیبه دیگه. مثلا چرا تو اگه هدف دزدی بوده چرا این جواهرات رو برنداشتی؟ اما پلیس به یک مورد عجیب توی آپارتمان اولین برخورد میکنه که واقعا هیچ توضیحی براش نداشتن. بیرون پنجره پشت پله‌های فرار اضطراری یه دونات تازه افتاده بود و تصور پلیس این بود که این دونات رو احتمالاً قاتل خورده. اما خب ممکن بود همسایه‌ها هم بخورن. میرن با تمام همسایه‌ها صحبت میکنن و هیچ کدوم از همسایه‌ها نه از اون دونات خبر داشتن، نه اصلا اون روز برای خرید دونات رفته بودن و نه تو خونه‌شون دونات داشتن. دونات هم ما میدونیم یه چیزیه که تازه‌اش خوشمزه است و این دونات هم خیلی تازه بود. مشخص بود که همین چندین ساعت پیش این دونات اونجا قرار گرفته. خب چه کسی از این دونات استفاده کرده بود؟ دونات توسط کی اومده بود اون پشت؟ برسیم به 25 نوامبر سال 63. 3 روزه که از مرگ رئیس جمهور جان اف کندی گذشته و خفه کننده بوستون بازم یه قربانی گرفت. قربانی 11ام، جوان گراف. جوان 23 ساله بود، خانم بسیار مذهبی بود، بسیار محافظه‌کار بود، شغلش طراح صنعتی بود و مثل ویکتیمای قبلی با جوراب شیشه‌ایش خفه شده بود. از این نظر میگم خیلی محافظه‌کار بود که حالا به خاطر عقایدی که داشت خیلی خیلی سخت با مردها وارد رابطه یا همصحبتی میشد. به جوان تجاوز شده بود، واژنش پارگی شدید داشت، خونریزی کرده بود، روی سینه‌هاش جای گاز گرفتگی با دندون بود. ساعت 3:25 بعد از ظهر همسایه طبقه بالایی جوان صدای قدم زدن یه غریبه رو توی راهروی ساختمون شنیده بود. این آقای دانشجو بود، با همسرش زندگی میکرد. همسرش از این سر و صداها ترسیده بود و به شوهرش گفته بودش که برو ببین چه خبره، این صداها داره از کجا میاد، برای چی میاد. این آقا هم رفته بود دم در خونه وایساده بود گوش کنه ببینه چه خبره. همون موقع میبینه صدای در زدن واحد روبرویشون میاد. میفهمه یعنی یکی توی راهرو داره در واحد روبرویشون رو میزنه. در رو باز میکنه ببینه داستان چیه. میبینه یک آقایی حدود 27 ساله که موهاشو خیلی آبشونه کرده بود و با روغن استایل داده بود و توفمال کرده بود و اینا، که یه شلوار سبز پررنگی تنش بود و یه تیشرت و ژاکت تیره هم پوشیده بود، وایساده جلو در خونه همسایه روبرویش و در حال در زدنه. وقتی که میبینه این آقا درو باز کرده ازش میپرسه ببینم جوان گراف اینجا زندگی میکنه؟ همسایه بهش میگه جوان تو همین ساختمون زندگی میکنه ولی این واحدش نیست، همین واحد رو یه طبقه باید بری پایین. این آقا تشکر میکنه میره پایین. این همسایه هنوز وایساده بود و داشت گوش میداد. چند دقیقه بعد صدای در زدن رو میشنوه، صدای باز شدن در یک خونه رو میشنوه و بعد هم بسته شدنش رو. حالتی که خب پیش خودش میگه احتمالاً یکی از آشناهای جوان بوده دیگه، در زده، جوان دیدتش، میشناختتش، وارد خونه جوان شده و در رو هم بسته. از اون طرف یکی از یعنی حدود 10 دقیقه بعد از این اتفاق وقتی پلیس داشت این خط زمانی رو کنار هم میذاشت بعدها میفهمه که 10 دقیقه بعد یکی از دوستای جوان بهش چندین و چند بار زنگ زده بوده اما جوان تلفنش رو جواب نداده بود. ولی پلیس یه چیز عجیب تری از همسایه ها میشنوه. صبح یک روز قبل از اینکه جوان به قتل برسه، خانومی که همسایه جوان بود توی همون طبقه و واحدش توی انتهای راهرو قرار داشت، بیرون واحدش سر و صدا شنیده بود و بعد دیده بودش که یه تیکه کاغذی از بیرون داره از پایین در خونش لیز خورد، اینجوری اومد داخل خونش و همینجوری که این خانم داشت با تعجب به این کاغذ نگاه میکرد و مثلا میخواست بره کاغذ رو برداره، یهو کاغذ ناپدید شد. یعنی
کسی که داشت این کاغذ رو فرو میکرد زیر در پشیمون میشه، کاغذ رو پس میگیره، پس میکشه، همچین چیزی. و بعدش صدای فوت استپس میشنوه، یعنی یه کسی که انگار بدو فرار میکنه. وقتی که در رو باز میکنه هیچ کسی رو پشت در نمیبینه و خب این موضوع خیلی براش عجیب بود. برای پلیس هم عجیبه. کی بود این آدم؟ یعنی چی؟ یعنی مثلا ممکن بود همون قاتل باشه، برای چی میخواست نامه بندازه زیر در این خانم؟ البته بهتره بگم زیر در خونه این خانم. زیر در این خانم چیه؟ فقط 4 روز از شروع سال 64 گذشته، مردم هنوز در حال جشن گرفتن و اون حال و هوای سال نو و اینجور چیزا هستن که 4 جنوری خفه کننده بوستون جون آخرین قربانیش که قربانی 12 رو میگیره. 2 خانم جوان از سر کار خسته و کوفته برگشتن خونه که با یک صحنه بسیار بسیار دردناکی روبرو میشن. صحنه‌ای که تا آخر عمرشون قراره جلوی چشمشون باشه. این خانوما همخونه و دوست یه خانم دیگه‌ای به اسم مری سالیوان بودن. مری سالیوان 19 سالش بود و مری رو میبینن که به طرز وحشیانه‌ای کشته شده بود. مری هم مثل ویکتیمای دیگه همون شکلی به قتل رسیده بود. دور گردنش 3 چیز 3 بار محکم بسته شده بود. یه دونه جوراب شیشه‌ای تیره رنگ، بعد با یه شال ابریشمی صورتی دور گردنش رو بسته بودن و در آخر هم با یه شال سفید و صورتی که طرح‌های گل روش داشت و همه این گره‌ها باعث شده بود که سرش به یه حالت تعظیمی قرار بگیره. یه کارت تبریک سال نو جلوی پاهاش گذاشته شده بود. مری برهنه نشسته بود در واقع. به دیوار تکیه داده شده بود. یک مایع غلیظی که به نظر می اومد اسپرم باشه داشت از دهنش می چکید روی سینه هاش. دسته جارو به اندازه 3.5 اینچ داخل واژنش فرو رفته بود و میزان خشونت قتل مری از سایر قربانی ها خیلی بیشتره. زنجیره قتل‌ها هی داشت گسترش پیدا می‌کرد. مردم نیروهای پلیس رو برای اینکه نمیتونن هیچ مظنونی رو دستگیر کنن، برای اینکه نتونستن به قاتل نزدیک بشن و توی شناسایی قاتل اصلا موفق نبودن سرزنش می‌کردن. ولی خب خودمونیم، پیدا کردن یک قاتل سریالی بدون کمک تکنولوژی واقعا کار سختیه. مخصوصا قاتلینی که باهوشن، قاتلینی که بلدن چطوری از خودشون هیچ مدرکی به جا نذارن. خب این خیلی کار رو سخت می‌کنه. با اینکه خانمایی که توی بوستون بودن یا حتی شهرهای هومه هشدار پلیس رو جدی گرفته بودن و اونایی که تنها زندگی میکردن خیلی حواسشون بود که با غریبه ها زیاد صحبت نکنن، غریبه ها رو به خونهشون راه ندن و البته همشون پنیک کرده بودن، اما قاتل باز هم میتونست اعتماد قربانیاش رو جلب کنه. حالا قاتل چطوری تونسته بودش انقدر راحت وارد خونه قربانی هاشه؟ چون ما گفتیم توی کرایم سینز هیچ گونه ورودی از زور مثلا داخل خونه وجود نداشت. 2 پاسیبیلیتی هست. یکی این که قاتل توی فریب دادن آدم‌ها بسیار ماهر بود و تونسته بود قربانی هاش رو جوری راضی کنه که من باید مثلا برای چند دقیقه بیام داخل خونت، حالا با هر بهانه‌ای. دوم این که قربانی هاش از قبل این آدم رو میشناختن، یه جوری باهاشون مثلا حالا وارد یک ارتباطی شده بود، نه حالا صرفا ارتباط عاشقانه، ولی یه جوری یک معرفی از قبل با این قاتل داشتن. قربانی ها رو تارگت قرار داده بود و برای همین انقدر راحت میتونست وارد خونشون شه. الان چند هفته از قتل مری سالیوان گذشته. کارآگاه ها و اعضای جدیدی به تیم پلیس اضافه میشن، افرادی که داشتن روی حل این پرونده کار میکردن. تیم پزشکی قانونی رو کلا عوض میکنن، متخصصهای حرفه‌ای تری وارد میکنن. وقتی جسد قربانی ها رو با دقت بیشتر شروع میکنن مجدد بررسی کردن، با یک نگاه تازه، با یه حالتی که اصلا بیاید ما از اول همه اینها رو بررسی کنیم، متوجه شدن که روش قتل قربانی های جوان با قربانی های مسن متفاوت بوده. به خاطر همین متخصصا احتمال میدادن که این قتل ها احتمالاً کار یک نفر نبوده و ممکنه چند تا قاتل همزمان در حال کار کردن بودن و یا چند تا قاتل از نحوه قتل های قبلی کپی کرده باشن، حالت مثلا کاپی کت کیلرز. یکی از این متخصصا که رو پرونده خفه کننده بوستون داشت کار میکرد برای پلیس یک ریپورتی مینویسه که به نظرش میاد که پلیس باید دنبال چنین فردی باشه، دنبال فردی که همچین ویژگی هایی داشته باشه. حالا این مشخصات چیه؟ میگه که قاتل حداقل 30 سال است، 30 سال به بالا سن داره، مرتب، منظم، بسیار وقت شناسه، به احتمال زیاد شغلش یک شغل فنیه و برای شغلش، برای کارش از دستهاش خیلی زیاد استفاده میکنه و یا حتی اگر کار
کارش هم کار فنی نیست، خودش به عنوان تفریح و هابی کار دستی زیاد انجام میده. سینگل و یا حتی شاید طلاق گرفته باشه، اما هرچی که هست تنها زندگی میکنه. ظاهرش مثل بقیه آدمهای دیگه است، بسیار ظاهر نرمال و موجهی داره و از بیرون به نظر نمیاد که این آدم خطرناک باشه، این آدم قاتل باشه یا اختلال روانی داشته باشه. هیچ دوست صمیمی هم از جنس مخالفش نداره. حالا الان که همچین مشخصاتی پلیس داره، به چند تا مظنون برای این قتل ها رسیده و ما هم باید یه چند سال بریم عقب‌تر ببینیم قبل از این قتل‌های سریالی یه سری اتفاقا افتاده، چیا بوده براتون تعریف کنم. چند سال قبل یه سری جرایم جنسی توی یه منطقه‌ای اتفاق افتاد. مردی که توی اواخر دهه 20 سالگی زندگیش بود، در آپارتمان مردم رو میزد و اگر که اون کسی که توی اون آپارتمان زندگی میکرد یک خانم جوونی بود، خودش رو اینجوری معرفی میکرد، میگفت من اسمم جانسنه، برای یک مدلینگ ایجنسی کار میکنم. یه نفر که فکر میکرد شما خیلی اندام مناسبی دارید، خیلی ظاهر زیبایی دارید و کلاً برای کار مدلینگ کیس مناسبی هستید، شما رو به آژانس ما معرفی کرده. این آقایی که مثلا از سمت یک مدلینگ ایجنسی اومده بود به خانوما اطمینان میداد که ایجنسی ما اصلا تو کار عکس‌های نود و برهنه نیست، ما اصلا نمیخوایم از شما عکس‌های برهنه بگیریم، نهایتاً اینه که شما بخواید با بیکینی عکاسی کنید و یا حالا اکثر عکسامون با لباس شبه. حقوق این کار هم ساعتی $40. خب $40 اون ساعتی، اون زمان واقعا چیز وسوسه انگیزی بود دیگه. از این آقا از خانوما درخواست میکرد که بذارید من بیام داخل خونتون، اندازه های بدنتون رو بگیرم. چند تا از خانوما قبول کردن، بیشتریا میگفتن نه نمیخوایم. و حالا راجع به اون خانمایی که قبول کردن ما میخوایم صحبت کنیم که وقتی این آقا وارد خونهشون میشه چه اتفاقی میفته. از دید این خانم ها این آقا بسیار محترم بود، همیشه یک لبخندی روی لبش داشت. بعد از اینکه وارد خونهشون میشد اندازه های بدنشون رو میگرفت، میگفتش که اوکی حالا من این اندازه ها رو پس میبرم به شخصی که توی ایجنسی هستش و باید مدل ها رو انتخاب کنه، نشون میدم. یک آقایی به اسم لوئیس قراره باهاتون تماس بگیره اگر که سایزتون دقیقاً همون سایزی باشه که ما نیاز داریم. چند تا از این خانوما خیلی شک کردن و این موضوع رو میرن ریپورت میکنن به پلیس و هیچ کدومشون هم هرگز تماسی از سمت آقایی با مشخصات لوئیس دریافت نمیکنن، چون اصلا همچین مدلینگ ایجنسی وجود نداشته. تا اینکه توی 17 مارس سال 61 پلیس یک آقایی رو در حالی که وارد خونه یک خانومی میخواست بشه دستگیر میکنه و به محض اینکه این آقا رو دستگیر میکنن، این آقا اعتراف میکنه، میگه که آره من میخواستم به زور وارد خونه یه خانومی بشم و نه تنها به این اعتراف میکنه بلکه میگه من همون میجرینگ من هستم. حالا نمیدونم واقعا اصطلاح میجرینگ من چی میشه، مثلا مرد اندازه گیر، مرد اندازه بگیر، نمیدونم. من همون مردی هستم که مثلا میرفتم وارد خونه خانوما میشدم و سایزشون رو اندازه میگرفتم و اعتراف میکنه، میگه من به دروغ این حرفا رو زدم، بهانه بود، اصلا مدلینگ ایجنسی وجود نداشته و من فقط هدفم این بود که وارد خونه این خانوم هاشم و سایزشون رو بگیرم. حالا اسم این آقا چیه؟ آلبرت دیزالوو، که حالا آلبرت هم ما توی زبان فارسی میگیم، من ممکنه تا انتهای کیس آلبرت یا آلبرت صداش کنم. آلبرت توی این تایملاین 29 ساله است، بارها به جرم دزدی و ورود به زور به خونه ها دستگیر شده، با همسر آلمانی و 2 تا از فرزنداش توی یک شهر دیگه‌ای زندگی میکرد. توی یک کارخونه لاستیک به عنوان مسئول ابزارالات تولید مشغول به کار بود. وقتی که از آلبرت پرسیدن که چرا خودش رو به عنوان کارمند آژانس مدلینگ جا زده و زنها رو میخواسته فریب بده، میگه چون که من مرد خوشتیپ و تحصیل کرده ای نیستم و مجبور بودم اینجوری ارتباط برقرار کنم با زنها. قاضی دلش برای آلبرت میسوزه وقتی این حرف ها رو میشنوه. نمیدونم دلش به حال چیش میسوزه، ولی به هر حال دلش میسوزه و فقط 18 ماه زندان بهش میده. آلبرت به خاطر رفتار خوبش توی زندان توی حکمش تخفیف گرفت و در نهایت توی اپریل سال 62 از زندان آزاد شد. یعنی 2 ماه قبل از اولین قتل اسمش انا بود دیگه اگر خاطرتون باشه. حالا یکم از آلبرت بیشتر براتون بگم. آلبرت توی 3 سپتامبر سال 31 توی شهر چلسی به دنیا آمد. پدر و مادرش فرانک و شارلت علاوه بر آلبرت 5 تا بچه دیگه هم داشتن.
پدرش فرانک پدر بسیار ابیوزیوی بود، شخصیت خیلی خشنی داشت، طوری که مدام همسرش رو یعنی مادر آلبرت رو جلوی چشم بچه‌هاش کتک میزد. یکی از بدترین کتک‌هاش، بدترین ابیوزهاش به شارلت همسرش که بچه‌ها هم شاهد این صحنه بودن چی بود؟ یه بار انقدر زنشو کتک میزنه که دندونای شارلت کامل میریزه تو دهنش و بعد انقدر محکم انگشتاشو به سمت عقب برمیگردونه که انگشتای دستش در جا میشکنن. علاوه بر این فرانک به الکل هم اعتیاد شدید داشت. خیلی وقتا کارگرای جنسی مختلف رو با خودش می آورد خونه و جلوی همسر شارلت و بچه‌هاش با این کارگرهای جنسی رابطه جنسی برقرار می‌کرد. خب این از وضعیت پدرش. من تو پرانتز یه چیزی رو بگم، شاید یه ذره سر صدا بیفته، نمیدونم چقدرش توی مایک میفته، به خاطر اینکه همسایه عزیزمون تصمیم گرفته توی بالکنش صندلیاشو جابجا کنه و بلندشون نمی‌کنه بذاره اونور، میکشتشون میذاره اونور و خیلی داره سر صدا به وجود میاره. نمیدونم تو مایک میفته یا نه، به هر حال گفتم بگم. اگه بخواد ادامه بده احتمالاً باید مجبور شم برم سراغش و بگم نکن عزیز من، نکن، بلند کن اون کوفتو، بلند کن بذار اونور. anyway برگردیم به آلبرت و پدر مادرش رو که براتون تعریف کردم، در واقع پدرش رو که چه خشونت‌هایی به خرج میداد. حالا بریم ببینیم خودش چطوری بود. از همون سنین کودکی شروع میکنه به شکنجه دادن حیوانات. اصلا از تفریحاتش این بود که حیوان‌های مختلف رو، حالا هر نوع حیوانی، بگیره به روش‌های مختلف شکنجه کنه و این کار براش خیلی لذت بخش بود. توی دوران کودکی و نوجوانی چند بار به خاطر دزدی و تعرض به حالا حریم شخصی دیگران پاش به پلیس باز شده بود. چند بار به خاطر جرایم همجوری حالا شاید حتی یه ذره کم اهمیت تر دستگیر شد. باز هی بعد از چند وقت چون سنش خیلی کم بود آزادش کرده بودن. اما رابطه آلبرت با وجود اینکه با پدرش اصلا خوب نبود، با مادر شارلت اتفاقا خیلی خوب بود. شارلت بعد از چند وقت از فرانک طلاق میگیره و یک ازدواج مجددی میکنه، اما همچنان رابطه‌اش رو با بچه‌هاش به خصوص آلبرت خیلی صمیمی نگه داشته بود. تمام تلاشش رو میکرد که بچه‌هاش از کارهای خلاف دور باشن، توی دردسر نیفتن. ولی خب آلبرت اصلا گوش شنوا نداشت و راه و مسیر خودش رو پیدا کرده بود. اینم از دوران نوجوانی و اوایل جوونیش که سال 48 تا 56 وارد ارتش میشه. از سمت ارتش هم برای مدتی اعزام میشه به سمت آلمان. همونجا هم با همسر آلمانیش خانمی به اسم ارمگارد بک آشنا میشه، ازدواج میکنه. همسرش از خانواده آلمانی بسیار محترمی بود. در نهایت آلبرت توی آرمی انقدر نمیمونه که حالا مثلا بازنشسته بشه، بلکه اخراجش میکنن به خاطر اینکه نمیتونست اطاعت کنه از دستور مافوقهاش و واسه همین اخراج میشه. 1 سال قبل از اخراج شدنش، یعنی سال 55، به خاطر نوازش و تماس جنسی به یک خانم دیگه‌ای که این رضایت رو نداشت متهم میشه، ولی خب توی دادگاه اتهاماتش رد میشه و پیروز میاد بیرون. اون خانم شکایتش به جایی نمیرسه. همون سال اولین فرزندشون جودی به دنیا میاد. جودی به طور ژنتیکی بیماری التهاب لگن داشت. همسر آلبرت چون میترسید که دوباره ممکنه صاحب یک فرزند دیگه‌ای بشن که با همین مشکل ژنتیکی به وجود میاد، دیگه با آلبرت رابطه جنسی برقرار نمی‌کرد. اما آلبرت شدیداً به سکس علاقه داشت و چند بار در طول روز از همسرش درخواست رابطه جنسی می‌کرد. بریم بین سال 56 تا 90 که چند بار به خاطر ورود بدون اجازه و با زور به خونه‌های مردم دستگیر شد، ولی خب خیلی زود آزاد شد. توی سال 60 دومین بچه‌شون مایکل سالم و بدون هیچ بیماری ژنتیکی به دنیا میاد. آلبرت همیشه مشغول به یک کار و حرفه‌ای بود، اما چند بار شغلش رو تغییر داد. اوایل که توی یک کارخونه تولید لاستیک کار میکرد، بعدم مدتی رفت توی یک کارخونه کشتی سازی مشغول به کار شد. بعد از اون رفت توی کار تعمیرات ساختمون. اکثر افرادی که آلبرت رو میشناختن از پرسونالیتیش تعریف خیلی مثبتی داشتن. میگفتن آدم خوبیه، سرش به کار خودشه، گاهی اوقات شوخه، میگه، میخنده و یک آدم خیلی معمولی میدیدنش. حتی رئیس آلبرت میگه که خیلی کارمند خوبیه، خارج از کار هم آدم بسیار با اخلاق و خانواده دوستیه. تنها نکته منفی که من در رابطه با آلبرت بتونم بگم اینه که خیلی از خود راضیه. آلبرت رفتارش توی خونه با همسرش هم خیلی خوب بود. رفتار نرمالی داشت، همسرش رو ابیوز نمی‌کرد، کتک نمی‌زد یا حالا خیلی از چیزهایی که ما
توی خیلی از اشخاص دیدیم در پرونده های جنایی. نه، رفتارش بسیار محترمانه بود با همسرش، اما بیرون از خونه اصلا این رفتار محترمانه رو نداشت و اصلا لول و کلاسش خیلی فرق میکرد. بدون اجازه وارد رزیدنت دیگران میشد، به حریم خصوصیشون تجاوز میکرد، دزدی میکرد و نوامبر سال 64 یعنی 3 سال بعد از آزاد شدن آلبرت از زندان به خاطر اینکه به زور و حالت دزدکی وارد خونه مردم شده بود، دوباره دستگیر میشه، اما این بار به اتهامات جدی‌تر. حالا داستان از چه قرار بوده؟ بریم به 27 اکتبر سال 64 تا براتون تعریف کنم. یک زوجی که تازه با هم ازدواج کرده بودن، مثل همیشه اون روز صبح از خواب پا میشن، قرار بود یک روز جدید و نوعی رو شروع کنن، یک روز معمولی رو، اما نمیدونستن امروز ما قرار نیست خیلی با آرامش پیش بره و یه چیزی میخواد توی زندگیمون اتفاق بیفته. شوهر این خانم میره سر کار و این خانم یکم بیشتر توی تخت میمونه. میگه که یه ذره مثلا بیشتر استراحت کنم. کم کم داشت خوابش میبرد که یهو حضور یک غریبه رو توی اتاقش حس میکنه. احساس میکنه یک کسی یواشکی یه جایی وایساده و وقتی چشمشو باز میکنه میبینه بله، حسش درست بوده، یک مرد مهاجمی وایساده. تا میاد به خودش بیاد، حالا جیغ بزنه، ریاکشنی نشون بده، مرد مهاجم یه چاقو میذاره زیر گلوش و تهدیدش میکنه که اگر جیک در بیاد میکشمت. درجا چاقو رو فرو میکنم توی گلوت. پس این خانوم ترجیح میده که سکوت کنه به خاطر اینکه جونش رو این غریبه ازش نگیره. بعدش شروع میکنه لباس زیر این خانوم رو در میذاره تو دهن این خانوم، پاهاش رو باز میکنه، پاهاش رو به تخت میبنده. حالا اینا همه در حالیه که با همون چاقوه داره یک سره تهدیدش میکنه که جیغ نزن و صدا در نیاد. شروع میکنه این خانوم رو نوازش جنسی کردن، بوسیدن و بعد از این کارها هیچ تجاوز جنسی نمیکنه، تعرض جنسی در واقع میکنه. بعد از این کارها از این خانم میپرسه که در آپارتمان کجاست، چطوری میتونم از در آپارتمان خارج شم؟ و بله، مهاجم از آپارتمان فرار میکنه. نکته عجیب اینه که قبل از رفتنش از این خانم عذرخواهی میکنه و میگه که 10 دقیقه ساکت بمون بعد از اینکه من از در رفتم و بعد حالا هر کاری میخوای بکنی بکن. 10 دقیقه میگذره و این خانم وقتی خیالش راحت میشه که این آدم واقعا فرار کرده، مستقیم میره به پلیس استیشن، چهره این آقا رو توصیف میکنه و با توصیفاتی که از چهره این آقا داشت میتونن یک چهره نگاری دقیقی از مهاجم بکشن. این چهره‌ای که الان پلیس داشت میدید خیلی شکل همون مرد اندازه بگیر، همون میجرینگ من بودش که چند وقت پیش راجبش به پلیس چند تا خانم ریپورتشو داده بودن. همون مردی که به بهانه اینکه ما یک مدلینگ ایجنسی داریم و میخوام از شما اندازه گیری کنیم وارد خونه خانوما میشد. خب این چهره رو با چهره خیلی از قربانی هایی که لیستشون رو داشتن کنار هم میذارن، میفهمن اوکی این چقدر شبیه یک کسیه به اسم آلبرت و آلبرت رو به پلیس استیشن صدا میکنن، میارنش اونجا. خانمی که مورد حمله قرار گرفته بود از پشت این شیشه یه طرفه ها آلبرت رو میبینه، به محض اینکه میبینتش تایید میکنه، میگه آره همین آدم بوده. اما آلبرت با وثیقه آزاد میشه و ماجرا اینجا تموم نمیشه. عکس آلبرت توی سیستم پلیس بود دیگه و خیلی زود پلیس از یک ایالت دیگه تماسایی دریافت کرد که داشتن میگفتن اونا هم دنبال چنین مردی با ظاهر و مشخصات مشابه هستن. مردی که دنبالش بودن متجاوز بود و چون همیشه شلوارکار سبز رنگ میپوشید بهش لقب گرین من یا مرد سبز پوشو داده بودن. کسی که در عرض فقط 1 روز به 4 تا زن تجاوز کرده بود. آلبرت همون گرین من بود، پس دستگیرش میکنن. آلبرت از اینکه همسرشون رو با دستبند در حالی که توسط پلیس دستگیر شده ببینه خیلی خجالت میکشید، اما همسرش اصلا از اتهاماتی که به همسرش زده بودن سورپرایز نشده بود. به پلیس میگه که آلبرت معتاد به سکسه و به معنای واقعی اگر که رابطه جنسی و سکس توی زندگیش نباشه به هم میریزه. من خیلی تعجب نکردم که الان به این اتهامات دستگیر شده. اولش آلبرت اصلا با پلیس صحبت نمی‌کرد. برای همین پلیس میره سراغ همسر آلبرت و بهش میگه که بیا حالا تو باشه صحبتی بکن، شاید به خاطر روی گل تو بیاد 4 تا اعتراف بکنه. همسر آلبرت هم همین کارو میکنه، میره باهاش صحبت میکنه، تشویقش میکنه، یه سری حرفایی که ببین مثلا اگر بگی یه مدت میافتی زندان، میای بیرون یا شاید یه جریمه بهت بخوره، دوباره زندگی تو با ما ادامه میدی، ولی اگر حرف نزنی شرایط خیلی بدتر برات تموم میشه. و بالاخره با تشویق همسرش به پلیس اعتراف میکنه. میگه من توی 4
4 تا ایالت مختلف به بیش از 400 تا خونه به زور وارد شدم، بریکین داشتم، به 300 تا یا حتی بیشتر از 300 تا زن تجاوز کردم. اما آلبرت یک اخلاقی داشت و خیلی بزرگ نمایی میکرد. پس ممکن بود این نامبرهایی که داره میده واقعا درست نباشه. هرچند یه سری از خانم‌هایی که آلبرت بهشون تجاوز کرده بود برای شناسایی میان به پلیس استیشن و وقتی آلبرتو میبینن تایید میکنن که بله این آقا همون آقاییه که مثلا به زور وارد خونه ما شده و به ما تجاوز کرده بود. با اینکه پلیس هنوز مطمئن نبود که آیا آلبرت واقعا خفه کننده بوستون هست یا نه، اما برای اطمینان و ارزیابی‌های دقیق‌تر آلبرت رو میفرستن به یک بیمارستان روانی، منتقلش میکنن اونجا تا روانپزشکا بتونن بیشتر پیگیر بشن و ببینن اصلا این آدم کیه، چیه، حال روانیش چطوریه و ارزیابی‌های مخصوص رو انجام بدن. توی بیمارستان روانی آلبرت با یک آقایی آشنا میشه به اسم جورج نثار. جرم جورج چی بود؟ قتل. توی یه پمپ بنزینی کارمند پمپ بنزین رو با تفنگ از طریق شلیک گلوله به قتل رسونده بود، مستقیما به سر شلیک کرده بود توی این درگیری. این رو بهتون بگم جورج یک قاتل اردینری نبود، آیکیوی بسیار بالایی داشت، خوب بلد بود که مردم رو فریب بده و دستکاری ذهنی کنه. قبلا به خاطر یه قتل دیگه افتاده بود زندان و توی دوران حبسش درباره سابجکت‌های مختلف زیاد مطالعه کرده بود، حتی زبان روسی یاد گرفته بود. همه این چیزا رو راجع به جورج داشته باشید. میخوام بگم که یعنی آیکیوش بالاه، چقدر آدم زرنگیه و حالا چیزایی که گفتم. ما باز به جورج برمیگردیم. الان باز بریم به اون خط زمانی که آلبرت توی بیمارستان روانی بستریه، همسرش هم نمیدونه باید چی کار بکنه که یک آقای ناشناسی با همسر آلبرت تماس میگیره و میگه که من وکیل آلبرتم. بهش میگه که توی سریعترین زمان ممکن بچه‌ها رو بردار، از شهر خارج شو، چون هر چه سریعتر ممکنه دست رسانه ها بهت برسه و تو اصلا نباید با رسانه ها صحبت کنی. حالا اصلا برای چی رسانه ها باید انقدر سریع بیان سراغ زن آلبرت و بخوام باش صحبت کنن؟ میگه کیس آلبرت چه کیسیه؟ حالا بهش میرسیم. وکیل حتی به زن آلبرت میگه جایی که میری و لوکیشنش رو من بده، من اگر بتونم فردا با اولین بلیت میام، با اولین پرواز میام و شخصا شروع میکنم باهات صحبت کردن. فعلا از پشت تلفن نمیتونم خیلی چیزا رو بهت بگم. دلیل این همه آشوب چیه؟ این بودش که آلبرت به پلیس اعتراف کرده بود که من خفه کننده بوستونم. ارمگارد همسر آلبرت نمیتونست هیچ جوره باور کنه که آلبرت دست به چنین جنایت‌های وحشتناکی زده باشه. میگفت من میدونم همسرم خیلی اعتیاد داره به سکس، میدونم که خیلی وقتا عاشق دزدی کردن بود، اما این مدل قتل‌ها، این مدل تجاوزها، چنین کرایم سینز، اینا واقعا از سمت آلبرت نیست و اون نمیتونه همچین کارایی رو بکنه. یعنی اصلا به کاراکترش نمیخوره. میگه که احتمالاً به خاطر پول گرفتن از روزنامه‌ها به دروغ اعتراف کرده. خب چون ببینید مطبوعات و نویسنده ها برای چنین داستان خبرسازی مثل شناسایی خفه کننده بوستون پول خیلی خوبی، مبالغ بالایی رو حاضرن پرداخت کنن. بالاخره آلبرت هم یک آقای متأهلی بود، 2 تا بچه داشت و پیش خودش حتما گفته بود من از یه راهی باید امرار معاش نمیدونم زندگیمو بگذرونم. چرا کلمات سخت من بعضی وقتا استفاده میکنم؟ زندگیمو بگذرونم. این دیدگاه همسرش بود. چند ماه قبل وکیل آلبرت رفته بود بیمارستان روانی که آلبرت توش بستریه تا بهش سر بزنه. برای اینکه از زیر زبون آلبرت حرف بکشه ازش پرسیده بود اگه یه نفر جنجالی ترین داستان قرن رو برات تعریف میکرد تو چی کار میکردی؟ آلبرت میگه منظورت خفه کننده بوستونه؟ وکیلش میگه آره. آلبرت آیا تو توی این قتل ها نقشی داشتی؟ بعضیاشون کار تو بوده؟ همشون کار تو بوده؟ آلبرت خیلی ریلکس جواب میده همشون کار من بوده. وکیلش هم با خودش اون موقع حدس میزنه که آلبرت به خاطر پول داره همچین اعتراف دروغی میکنه و با اون دوستی که توی بیمارستان روانی پیدا کرده بود، یعنی جورج که ما عقب‌تر راجبش حرف زدیم، درباره پول نقشه کشیدن، توافق کردن که جورج آلبرت رو لو بده، آلبرت هم بره اعتراف کنه. اینطوری به حل پرونده خفه کننده بوستون کمک کردن و از اون ورم پول خیلی خوبی گیرشون اومده. بعد حالا دیگه آلبرت و جورج این پولو بین خودشون تقسیم کنن. با این پولی هم که به دستش میخواست برسه دیگه نیازی نبود نگران خرجی خانواده‌اش باشه و حالا اینکه حتی اگه تا آخر عمرم بخواد توی بیمارستان روانی حبس بکشه مشکلی نداره، خانواده‌اش یه پولی دارن که خرج کنن. از اون طرفم بالاخره بودن توی بیمارستان روانی خیلی بهتر از بودن توی زندان دیگه.
آلبرت پیش وکیلش به قتل 11 تا از قربانی‌ها آفیشیال اعتراف میکنه و علاوه بر اون به قتل مری براون که یک خانم مسنی بود اعتراف میکنه. میگه اما قبل از اینکه خفش کنم مری سکته قلبی کرده بود. وکیل آلبرت نمیتونست اوایل باور کنه که واقعا آلبرت خفه کننده بوستونه. میگفت آلبرت رفتار بسیار خوب و آرومی داشت توی تمام تایمی که داشتیم با هم صحبت میکردیم. من از هم صحبتی باهاش اصلا حس بد یا عجیب و غریب و فریکی بهم دست نمیداد. حتی بعضی وقتا موقع صحبت کردن وقتی راجع به صحنه‌های قتل صحبت میشد، وقتی راجع به نوع قتل و دیتیلز حرف زده میشد، یه حالت شرم و خجالتی میومد سراغ آلبرت و روشو از من میدزدید، مثلا نگاهشو مینداخت اونور. آلبرت توی اون تایم 33 ساله بود. چارشونه بود، بدنش فیت بود، قد متوسطی داشت، همیشه موهای قهوه‌ایشو با روغن مو استایل میکرد. آلبرت صادقانه به وکیلش گفته بود که میخواد داستان قتل‌ها رو در ازای پول برای یک نویسنده جنایی تعریف کنه تا شاید بتونه برای خانواده‌اش پول سیو کنه. 6 مارچ 65 وکیل آلبرت برای بار دوم میره به ملاقات آلبرت. آلبرت بهش گفت که کارگاه مسئول پرونده خفه کننده بوستون بهش مشکوک شده و دیروز اومده تا ازش اثر کف دست بگیره. وکیل آلبرت به پلیس گفت که من فکر میکنم آلبرت خفه کننده بوستون، اعترافاتش درسته چون قتل‌ها رو کاملا با جزئیات برای من تعریف کرده. اعترافات و توضیحات آلبرت به وکیلش در مورد قتل‌ها چیا بوده؟ بریم با هم بررسی کنیم. راجع به قتل ادا ایرگای 75 ساله توی آگوست 62 میگه من بهش گفتم که برای کار تعمیرات ساختمون اومدم ولی اولش قبول نکرد وارد خونش بشم. منم برای جلب اعتمادش گفتم اگه به هم اعتماد نداری من الان میرم، فردا برمیگردم. بعد دقیقاً موقعی که داشتم از پله ها پایین میرفتم نظرش عوض شد و گفت باشه اوکی بیا داخل. من رو برد به اتاق خوابش تا نشتی آب کنار پنجره رو به هم نشون بده و به محض اینکه ما رسیدیم به اتاق خوابش همونجا با دستام از کمرش محکم نگهش داشتم. از گردن خفش کردم و متوجه شدم که از گوش راستش داره خون میاد. جسدش هم توی یک پوزیشن باز رها کردم، پاهاشو از هم باز کردم، هر کدوم از پاهاشو روی یه صندلی گذاشتم. علاوه بر این اعترافاتی که به وکیلش کرده بود، نقشه خونه ادا رو هم کامل و دقیق تونسته بود برای وکیلش توصیف کنه که خب این نشون میده پس طرف حتما توی کرایم سین بوده که این نقشه رو میدونسته. وقتی وکیل از آلبرت پرسید که آخه چرا به یه خانم مسن حمله کردی، میگه ببین جذابیت برای من به سن ربطی نداره، همین که ادا یک زن بود برای من کافی بود. راجع به قتل سوفی کلارک 22 ساله توی دیسمبر 62 میگه یه لباس خواب رنگ روشن و نازک پوشیده بود، قدش بلند بود، خوش‌اندام بود، خیلی زن زیبایی بود. اولش نمیخواست منو راه بده داخل خونه چون توی خونه تنها بود و روممیتاش نبودن، اعتماد نداشت. من برای اینکه راضیش کنم بهش گفتم که توی مدلینگ ایجنسی کار میکنم، میتونم کاری کنم که مدل بشه، ساعتی 20 تا 35 دلار هم بهش حقوق میدم. آلبرت دیتیلز خونه صوفی رو هم کاملا درست به یاد داشت و کامل بازگو کرد. میگه که موقعی که میخواستم به صوفی تجاوز کنم فهمیدم که صوفی پریوده، پد بهداشتیش رو از لای پاهاش برداشتم، پرت کردم روی صندلی پشتی و رفتم توی خونش گشتم، دیدم جوراب شیشه‌ای بلند داره، از این چی میگم مثلا ساق بلند داره و اونو برداشتم تا صوفی رو با اون خفه کنم. در حال این کار بودم که چشمم به یه پاکت سیگار روی زمین افتاد. حتی برند این پاکت سیگار رو هم آلبرت درست به وکیلش میگه. حالا وکیل داره همه اینا رو برای پلیس ها هم تعریف میکنه و دیتکتیوها اینجوری ان که نه بابا مثلا تو داری بزرگ نمایی میکنی و وکیلش صحبت های آلبرت رو ریکورد کرده بود. میره این ریکورد رو برای کارآگاه ها پلی میکنه و کارآگاه ها پراشون میریزه از میزان دیتیلزی که آلبرت داره توی صحبت هاش حرف میزنه، تعریف میکنه، واقعا به وجد میان. ببینید عکسایی که از صحنه های جرم بگم بهتره گرفته شده بود فقط و فقط دست کارآگاه ها بود و البته پاکت سیگاری هم که آلبرت گفته بود توی یکی از عکسای کرایم سین واضح دیده میشد. کارآگاه‌ها میخواستن از آلبرت تست دروغ سنج بگیرن، اما وکیل آلبرت نمیخواست این کار رو انجام بدن چون میخواست کنترل بازجویی با آلبرت کاملا دست خودش باشه. میدونست که اگر این پرونده اخبارش، جزئیاتش به بیرون درس پیدا کنه
خیلی به نفعش میشه، ولی خب به وقتش. حالا چرا؟ چون وکیلش خیلی داشت تلاش میکرد که سناتور بشه، توی کمپین انتخابی که پیش رو بود میخواست شرکت کنه و خب اگر میتونست این پرونده رو حل کنه به عنوان وکیل خفه کننده بوستون بره جلو و حالا دیگه اتفاقایی که در جریان پرونده آلبرت ممکنه بیفته، برای این آدم خیلی خوب بود توی آینده کاریش. توی 27 سپتامبر سال 65 بازجویی‌های رسمی از آلبرت شروع شد. بیش از 50 ساعت نشست، صحبت کرد با پلیس، صداش ضبط شد، 2000 صفحه یادداشت از بازجویی‌های آلبرت جمع‌آوری شد. صحبت‌های آلبرت با دقت بررسی شدن و جزئیاتی که گفته بود همه درست بودن. مثلا گفته بود که یه نوتبوک زیر تخت قربانی که اسمش بیورلی سامنز بوده وجود داشته، یا اینکه مثلا میگه پاتریشیا به مناسبت کریسمس روی در خونش تزیینات آویزون کرده بود و اینکه از خونه آنا یه رینکوتی دزدیده بود چون که لباس خودش خونی شده بود و مجبور بود که حالا یه چیزی تنش کنه. مدل این رینکوت رو میگه به پلیس، مشخصاتش رو کامل توضیح میده و مورد جالب اینه که آنا از این حالا بارونی میشه، آره بارونی، 2 تا خریده بود. یکی شده بود به یکی از اقوامش که مثلا بهش علاقه داشتش و وقتی که پلیس میره این رینکوت رو از اون اقوامش میگیره میبینه دقیقاً همون شکلیه که آلبرت داشته توصیفش میکرده. به علاوه این که 4 تا رینکوت دیگه توی خونه اون قربانی وجود داشت. همه این گفتم 4 تا 14 تا اگر اشتباه گفتم، همه این 14 تا رینکوت رو میارن با همین رینکوتی که از اون فامیلش گرفته بودن. یعنی در واقع 15 تا رو جلوی چشم آلبرت میچینن، این یه دونه رو لابلای اونا میذارن، بهش میگن خب کدوم بوده و آلبرت صاف دست میذاره رو همون رینکوتی که اصل قضیه است و میگه این شکل همین بود، من همینو اون روز از خونه این قربانی برداشتم و تنم کردم. خب الان عکس آلبرت همه جا پخش شده به عنوان خفه کننده بوستون و بعد از انتشار عکسش به صورت پابلیک یک خانم دانمارکی با پلیس تماس میگیره و میگه که آلبرت همون کسیه که به من چند وقت پیش حمله کرده بود و حتی قصد داشت که منو بکشه. جریان از این قرار بوده که آلبرت میخواسته این خانم رو راضی کنه وارد خونش بشه و به محض این که بالاخره خانم رو راضی میکنه و به خونش وارد میشه، دور گردن این خانم با دستاش اینجوری شروع میکنه فشار دادن، حمله میکنه، میخواست خفه کنه این خانومو. اما یک لحظه انعکاس خودشو توی آینه‌ای که اون کنار بود میبینه، خودش از تصویر خودش وحشت میکنه، بدش میاد و دستشو از دور گردن این خانوم بر میداره و فرار میکنه میره. خیلی جالبه قاتلی که وقتی تصویر و صحنه حمله خودش رو تو آینه میبینه پشماش میریزه و میبینه چقدر دیسکاستینگ ام، من مثل یک حتی حیوان وحشی ام اینجوری نیست، مثل یک موجود وحشی ام و خودش از خودش میگرخه، فرار میکنه میره. البته قبل از فرار کردنش یهو میزنه زیر گریه، از اون خانم عذرخواهی میکنه. برای اینکه متقاعدش کنه که به پلیس ریپورت نکنه، به دروغ میگه که ببین من خانواده دارم، من با مادرم زندگی میکنم، اگه مادرم خبردار بشه که من چنین کاری کردم و به تو حمله کردم مستمریمو قطع میکنه و من هیچ منبع درآمدی ندارم، من کالج میرم، نمیتونم پول کالجم رو خودم بدم. و این خانم هم واقعا از روی ترحم چیزی به پلیس نمیگه. ولی حالا که عکسای آلبرت رو داشت تو رسانه ها میدید به عنوان خفه کننده بوستون دستگیر شده، میاد و این اتفاق رو با پلیس در میون میذاره. با وجود تمام چیزایی که تعریف کردیم، پلیس کاملا به این باور رسیده که آلبرت خفه کننده بوستونه، اما باور این قضیه برای تمام اطرافیان آلبرت خیلی سخته، از جمله خانواده خودش، اقوامش، همکاراش، همسرش، بچه‌هاش. میگن که آلبرت درست هر از گاهی میرفت دزدی میکرد، اما ما واقعا نمیتونیم فکر کنیم که آلبرت قاتله، اصلا بهش نمیخوره. آلبرت مرد زحمتکش و بیخطریه. حالا بریم با یه سری از شک و تردیدها توی این پرونده با هم بپردازیم. همسایه‌های قربانیایی که با خفه کننده بوستون رو در رو شده بودن و ما اوایل پرونده از یه سریاشون صحبت کردیم، بعد از دیدن عکس‌های آلبرت گفتن که این مرد شکل اون کسی که ما دیدیم و خفه کننده بوستون بود نیست. توی خونه آخرین قربانی یعنی مری سالیوان یه پاکت سیگار خب گفتیم پیدا شده که حتی آلبرت برند این سیگار رو هم به پلیس گفته بود. مری و هیچ کدوم از روممیتاش سیگار نمی کشیدن. آلبرت هم البته سیگار نمی کشید و خب این عجیب بود دیگه.
پس شاید پلیس روی شخص اشتباهی فوکوس کرده. میبینید سیگار مال قربانی نیست، مال قاتلم نیست. پس چطوری سیگار اومده توی اون خونه؟ خب شاید اصلا ما شخص اشتباهی رو به عنوان خفه کننده بوستون دستگیر کردیم و یا اینکه شاید یکی دوتا قتل آلبرت انجام داده اما همه قتل ها به آلبرت بر نمیگرده. حمله های خفه کننده بوستون یک سروایور هم داشت. در واقع میشه گفت تنها سروایور این حمله ها یک خانومی بود. این خانوم آمادگی جسمانی خیلی خوبی داشت و تونسته بود خیلی مقاومت کنه و همین باعث شده بود که قاتل بترسه و پا به فرار بذاره و نتونه جون این خانوم رو بگیره. این خانوم رو برای شناسایی قاتل به پلیس استیشن صدا میکنن. علاوه بر آلبرت کی توی لیستیه که حالا اگه این خانوم اومد چهرش رو شناسایی کنه؟ جورج، همون دوست آلبرت که اون هم قاتل بود، توی بیمارستان روانی با هم آشنا شده بودن و این خانوم الان در کنار آلبرت و جورج و چند تا مهاجم دیگه باید میومد و اون مهاجمش رو، اتکرش رو شناسایی میکرد. میاد به هر چند نفر این مردها نگاه میکنه و به جای اینکه آلبرت رو انتخاب کنه جورج رو انتخاب میکنه. یعنی دستشو میذاره که روی نزدیک صورت جورج، میگه این همون مردی بود که سعی کرده بود منو خفه کنه، سعی کرده بود جون منو بگیره. بهش میگن مطمئنی؟ خب پلیس انتظار داشت این به آلبرت اشاره کنه. میگه آره، وقتی دیدمش نگاهش، چشماش، دستاش، همه چیش برام کاملا آشنا بود. ولی اینقدر پلیس هی بهش میگه مطمئنی؟ بیشتر فکر کن. هی میدونید این زن رو به شک میندازن که در نهایت نمیتونه به صورت 100% تایید کنه و خب اوضاع هی داشت پیچیده تر میشد. میگه مطمئنه دیگه، چی هی حالا ازش دارید میپرسید؟ ولی به هر حال یه چیزی هم ما راجع به چهره آلبرت باید توجه کنیم، اونم اینه که چهره آلبرت یک چهره متمایزیه و اگر که کسی میبینتش به راحتی چهرش رو تو خاطرش نگه میداره. واقعا هم جزو قاتل‌هاییه که من چندین سال پیش وقتی با پروندهش آشنا شده بودم قیافش همیشه تو ذهنم مونده. یعنی از ایناست که میبینمش میفهمم این که مثلا فلانیه. چرا؟ یکی از اصلی ترین دلایلش به خاطر بینی عقابیه که داره و چهرش رو خیلی خاص میکنه. اینکه همسایه ها و اون خانم سروایور گفته بودن که آلبرت خفه کننده بوستون نیست خیلی شک برانگیز شده بود. مارسلا همسایه سوفی رو یادتونه که خفه کننده بوستون رو دیده بود. اونم بلافاصله وقتی جورج رو دید توی جاش میخکوب شد، چون چهره جورج چهره بود که خیلی براش آشنا بود و نه چهره آلبرت. تنها تفاوتی که مارسلا بین ظاهر جورج و قاتل پیدا کرده بود رنگ موهاش بود. مارسلا به پلیس میگه اون روزی که من شخص مهاجم و قاتل رو دیدم رنگ موهای قاتل عسلی بوده ولی موهای جورج مشکیه. اما خب ما فراموش نکنیم، البته خود مارسلا همین موضوع به پلیس اشاره میکنه، میگه که خب شاید قاتل اون موقع رنگ موهاشو عوض کرده بوده تا مشخصات ظاهری واقعیشو مخفی نگه داره تا دیرتر شناسایی شه یا اصلا شناسایی نشه. پلیس نمیتونست مستقیم جورج رو به جای خفه کننده بوستون متهم کنه چون مدرکی بر علیه این موضوع نداشت. خود جورج هم برنگشته بود بگه آره من خفه کننده بوستونم. اون کسی که اعتراف کرده بود آلبرت بود. از اون طرف مشخص نبود اگر آلبرت خفه کننده بوستون نیست پس برای چی اعتراف کرده، برای چی خودش رو داره به عنوان خفه کننده بوستون معرفی میکنه. شاید چون میدونست آلردی قراره به خاطر جرائمش چندین و چند سال بیفته زندان و خب حالا داره به خودش میگه من اگر بیفتم زندان، اگه قراره تا آخر عمرم توی زندان باشم بذار حداقل یک پولی هم از این طریق در بیاد، یک نفع مالی، یک سودی هم به خانواده‌ام برسه و از این اپورتونتی استفاده کنم. خب ببینید بالاخره از طریق رسانه ها، نویسنده ها، از طریق اینجور آدما پول خیلی زیادی میتونست به جیب بزنه اگر واقعا خفه کننده بوستون بود. به علاوه اینکه آلبرت جزو مردهایی بود که بسیار شخصیت خودشیفته داشت، خیلی عاشق جلب توجه بود و بعدش نمیومد به عنوان خفه کننده بوستون شناخته شه و به یک شهرت جهانی دست پیدا کنه. حالا درست شهرت خیلی بد و دارکیه به عنوان قاتل سریالی، ولی بهتر از هیچیه دیگه. تمام این مسائل باعث ایجاد دوگانگی شده بود توی این پرونده. میزان جزئیاتی که آلبرت از قتل‌ها و خونه قربانی‌ها ارائه داده بود باعث میشد که پلیس نتونه بیگناه بدونتش. وکیل آلبرت هم عنوان کرده بود که آلبرت حافظه بسیار قوی داره. حالا ما 5 تا تئوری این وسط داریم، میخوام دونه دونه بهتون بگم.
تئوری اول میگه آلبرت اخبار کاور شده توی نیوزپیپر رو حفظ کرده بود، چون وکیلش هم اشاره کرده بود دیگه، واقعا حافظه خیلی خوب و قوی داشت، چون خیلی از توضیحاتی که به پلیس و وکیلش داده بود عین مطالب روزنامه ها بود. قشنگ انگار یه سری چیزا رو حفظ کرده بود و داشت مثل توتی بلغور میکرد به پلیس میگفت. حتی بعضی جاها یه سری اطلاعات غلط چاپ شده بود که بعدها این اطلاعات رو درست میکنن و آلبرت همونا رو حفظ کرده بود و همونا رو هم ذکر کرده بود. کسی که خودش قاتله، کسی که توی کرایم سین اون کرایم سین رو خلق کرده که اطلاعات غلط بیان نمیکنه. کسی اطلاعات غلط روزنامه رو بیان میکنه که همونا رو حفظ کرده. anyway، تئوری دوم، آلبرت از طریق کنفرانس های خبری که توی اونا دیتیلز کالبوچکافی قربانی ها بیان شده بود به این اطلاعات مهم دسترسی پیدا کرده. تئوری سوم، آلبرت قبلا به خونه خانمای زیادی بریکینگ کرده بود و ازشون سرقت کرده بود، پس با نقشه خیلی از آپارتمانا آشنا بود و به خوبی از پس توصیف کردنشون برمی اومد که این هم میتونه به ما این دلیل رو بده که چرا میتونست خونه بعضی از قربانی ها رو انقدر خوب نقشه کشیشو انجام بده و توصیف کنه. تئوری چهار، ممکنه وکیل آلبرت درباره جزئیات قتل ها بهش گفته باشه، چون این دو نفر خیلی با هم گفتگو داشتن قبل از اینکه بازجویی های آفیشیالش شروع شه و وقتی آلبرت به دروغ به وکیلش گفته که گناهکاره، تونسته عمق صحبت رو بیشتر کنه و از زیر زبون وکیلش دیتیلز رو بکشه بیرون. و تئوری آخر، امکانش بود که آلبرت از یکی از مظنونین پلیس درباره جزئیات قتل شنیده باشه. پلیس معتقد بود که جورج برای آلبرت یک سورس آف اینفورمیشن خفن بوده و جورج و آلبرت هم که خب با هم دوست بودن دیگه. ما الان به اون پوینتی رسیدیم که پلیس نتیجه گیری کرده قتل ها کار چند تا قاتله و نه فقط یک قاتل، به خاطر اینکه ایموی این قتل ها با هم دیگه فرق میکنه، الگوشون با هم فرق میکنه. مثلا هیچ شباهتی بین این دوتا قتلی که میخوام بهتون بگم وجود نداره. قتل پاتریشیا پر از ریزه‌کاری بود، جسدش به تخت بسته شده بود، جزئیات زیاد داشت، خشونتش خیلی بالا بود، اما قتل مری جسدش با هدف تحقیر با دسته چاقو داخل واژنش رها شده بود و مدل خشونتش، مدل جزئیاتش، مدل تحقیرش فرق داشت. خب هیچ ایموی بین این دوتا قتل واقعا دیده نمیشه. قاتل فقط هدفش تحقیر قربانی نبود، بلکه میخواست کسی که برای اولین بار، حالا از آشناهای اون شخص، از نیروی پلیس، هر کس که برای اولین بار پاشو میذاره به کرایم سین، جسد مری رو ببینه و وحشت کنه. یا مثلا بیورلی سامنز با ضربه های چاقو به قتل رسیده بود ولی بهش تجاوز نشده بود. به جوان تجاوز شده بود و بعد به قتل رسیده بود. اولین با تهدید مجبور شده بود برای قاتلش اورال سکس انجام بده. جسد جین در حالت سر به زیر توی وان حموم رها شده بود. جسد ادا با حالتی فجیع توی لیوینگ روم در حالی که پاهاش از هم باز شده بود و روی صندلی قرار گرفته بود پیدا شد. You know what's the point؟ معمولاً قاتلای سریالی یه دسته مشخص از افراد رو تارگت قرار میدن. مثلا جک دریپر کارگرای جنسی رو به قتل میرسوند. تد باندی خانمای جوان، جذاب، موبلوند و جفری دامر سراغ پسرهای جوان میرفت. شما توی ایموی این قاتل ها نمیدیدید مثلا یهو جفری دامر بره و چند تا دختر رو همین وسط بکشه، یا مثلا یهو بره سراغ مردهای 50-60 ساله. الگوهاشون مثل همه، اما ویکتیم های این قاتل سریالی از سنین مختلف بودن، مشخصات ظاهریشون فرق داشت، رنگ پوستشون فرق داشت، نژادهاشون متفاوت بود، مدل به قتل رسیدنهاشون فرق داشت، یکی اینوری بوده که اونوری بوده، که تجاوز شده بوده که نشده بود و جزئیات ما توی قتل ها میبینیم که خیلی با هم تفاوت دارن. حدس پلیس چیه؟ پلیس میگه قتل ادا، جین و هلن کار یک قاتله، اما بقیه ویکتیم ها توسط یک یا چند تا قاتل دیگه به قتل رسیدن. اگرم خاطرتون باشه قبلتر گفتیم که آلبرت علاوه بر قربانی های رسمی به قتل 2 تا خانم دیگه هم اعتراف کرده بود که الان حالا میخوایم به اونا هم بپردازیم. ما 2 تا ویکتیم داریم که اسمای هر دوشون مریه. اینا رو با هم قاطی نکنید. یکیشون مری مالن، یکیشون مری براون.
پلیس معتقد بود صحبت‌های آلبرت در رابطه با مری مالن، خانم 85 ساله‌ای که آلبرت ادعا کرده بود قبل از اینکه بخواد خفش کنه از ترس سکته کرده، واقعیت داشت و بله این خانم واقعا بر اساس سکته قلبی جونش رو از دست داده. حالا داستان چیه؟ احتمالاً آلبرت برای دزدی وارد خونه مری شده. مری هم خب یک خانم سالخورده‌ای بود و از شدت ترس دچار سکته قلبی شده. حالا بریم سراغ مری براون که گفتیم یک خانم 65 ساله‌ای بود. توی مارچ سال 63 به شدت کتک خورده بود، مورد تجاوز جنسی قرار گرفته بود و بعد هم خفه شده بود. توی اون خط زمانی پلیس فکر می‌کرد که آلبرت قتل مری رو از یک نفر دیگه توی یک بیمارستان روانی شنیده و بعد حالا داره اون حرف رو به پلیس میزنه، چون توضیحاتی که درباره این قتل به پلیس بعدها میده مقداری ناقص بود. یه مورد جالب دیگه هم بهتون بگم. مری، دقیقاً مری براون، توی همون خیابونی زندگی میکرد که جورج قبلا اونجا زندگی میکرد و من خودم توی این پرونده بسیار زیاد به جورج مشکوکم و دارم تمام این جزئیات رو به شما میگم که شما هم بدونید. ولی خب چیزی که مهم بود، وکیل آلبرت به این باور رسیده بود که آلبرت خفه کننده بوستونه و داشت خودش رو برای دفاع از موکلش حسابی آماده میکرد. وکیلش فکر میکرد که تلاش برای بیگناه جلوه دادن آلبرت یک کار بیهوده است. با این وجود مصمم بود که تمام تلاشش رو بکنه که آلبرت حکم اعدام نگیره. بالاخره توی جنوری سال 67 آلبرت برای جرائمش تحت عنوان گرین من توی دادگاه حاضر شد. وکیل آلبرت ایده مبتکرانه‌ای برای دفاع از موکلش به ذهنش رسید و میخواست که از قتل‌های زنجیره‌ای توی پرونده خفه کننده استفاده کنه و دلیل تجاوزها، دزدی‌ها و بریکین‌های آلبرت رو جنون بدونه و بگه کسی که دست به چنین جنایاتی میزنه حتما مشکلات روانی داره. در واقع میخواست تو هر دو تا پرونده با یه تیر دو نشون بزنه، چون الان دو تا دادگاه داره دیگه آلبرت. یه دونش باید به عنوان شخصی که وارد خونه مردم میشد به عنوان همون گرین من محاکمه بشه، یکی هم به عنوان خفه کننده بوستون. تیم دادستانی دادگاه‌های آلبرت رو شروع میکنن، میگن که آلبرت با حیله و فریب و گول زدن وارد آپارتمان خانم ها میشد و وقتی که وارد میشد در رو پشت سر خودشون میبستن، بهشون حمله میکرد، دست و پاشون رو از پشت میبست، لباساشون رو در می آورد، بهشون تعرض میکرد. اکثر مواقع ویکتیم ها رو مجبور میکرد که براش اورال سکس انجام بدن یا حتی خودش به زور از ویکتیم ها سوء استفاده میکرد برای این رابطه جنسی دهانی. بعد از این کار از تجاوز صرف نظر میکرد. برای اینکه قربانی ها رو وادار کنه تا از دستوراتش پیروی کنن، از یه چاقو یا حتی تفنگ قلابی شاید استفاده میکرد. تهدیدشون میکرد که اگر صداتون در بیاد مثلا بهتون شلیک میکنم یا با چاقو میکشمتون و خیلی وقتا هم از توی خونه ها پول و جواهرات و اشیای با قیمت برمی‌داشت، خیلی وقتا هم بر نمی‌داشت. وکیل آلبرت برای دفاع از موکلش از اکسپرت ویتنس استفاده میکنه. دعوتشون میکنه بیان دادگاه شهادت بدن که آلبرت پارانوید، اسکیزوفرنیا داره و روانپریش دیگه، توهم داره، از خود بزرگبینی رنج میبره. میگه آلبرت میدونست کارهایی که تحت عنوان گرین من داره انجام میده غلط و غیر قانونی ان، ولی نمیتونست جلوی خودش رو بگیره به خاطر حالا اختلالات و مشکلات روانی که داشته. با این حال کارشناسا گفتن که در مورد ورود اجباریش به خونه ها و فریبکاری هاش صدق نمیکنه، اما خب جنبه جنسی جرماش میتونه در اثر یه نوع وسواس به مسائل جنسی اتفاق افتاده باشه. روانپزشکم این ایده رو ساپورت کرد. هیئت منصفه 4 ساعت درباره این دفاعیه فکر کردن ولی در آخر به آلبرت حکم حبس ابد دادن. وکیل آلبرت از این حکم اصلا راضی نبود، از اینکه تلاشاش بی نتیجه موندن احساس خشم و ناراحتی میکرد. چرا؟ چون وکیلش میخواست کاری کنه که آلبرت به جای زندان بره به بیمارستان روانی و خب الان داشت میرفت زندان. توی اعتراض به حکم دادگاه میگه من میخواستم خفه کننده بوستون توی یک بیمارستان روانی تحت نظر روانپزشکای ماهر باشه. میخواستم روانپزشکا با علم و آگاهیشون تشخیص بدن که چرا آلبرت دست به چنین کارهایی زده. این میتونست یک پروژه تحقیقاتی مفید برای جامعه باشه، میتونست به ما کمک کنه که به شناخت بیشتری درباره قاتل‌های سریالی برسیم. تعداد تحقیقاتی که تا به امروز حول محور این موضوع انجام شده خیلی کمن و آلبرت واقعا سوژه مناسبی برای ریسرچ بود. شما با فرستادنش به زندان تمام این موقعیت ها رو از علم میگیرید.
حالا آیا واقعا وکیل آلبرت نگران علمه؟ نه، من فکر نمی کنم. من فکر می کنم بیشتر نگران اون سمتیه که خودش میخواست براش بعدها اپلای کنه. الان میدیدش که تمام نقشه هایی که کشیده نقشه براب شده، میخواست بره همه جا چوسی بیاد بگه ببین این آدم اینجوری بود، خفه کننده بوستون رو من فرستادم مثلا به جای زندان به بیمارستان روانی و خب الان نمیتونه این چوسی ها رو بیاد، برای همین مثل چوسفیل داره بالا پایین میپره. حالا این برداشت شخصی منه. به هر حال آلبرت حکمش نهایی بود، منتقلش میکنن به زندان تا حبس ابدش رو بگذرونه. اما توی زندان اتفاق غیر منتظره‌ای افتاد که همه متعجب میشن، همه رو توی ناباوری و بلا تکلیفی فرو میبره این اتفاق. توی 25 نوامبر سال 73 آلبرت داره حکمش رو میگذرونه توی زندان و با یک دکتری تماس میگیره. با این دکتر میگه که هر چه زودتر باید یک میتینگی با من اوکی کنی، هم رو ببینیم، من راجع به یه موضوع خیلی مهمی میخوام باهات صحبت کنم. این دکتر یکی از کسایی بود که باور داشت آلبرت بیگناهه و فقط حالا به خاطر موضوع پول و اینا اعتراف کرده که یک پولی گیر خانواده‌اش بیاد و در واقع خفه کننده بوستون حالا هر کسی که هست آلبرت نیست. از اون طرف آلبرت بعد از اینکه تماسش رو با این دکتر رو قطع میکنه با یک گزارشگری تماس میگیره و بهش میگه که بیا یه تایمی با من هماهنگ کن ببینم توی زندان، من میخوام بهت بگم واقعا خفه کننده بوستون کیه. از اون طرف دکتر، یعنی این دکتره متوجه شده بودش که آلبرت لحنش خیلی لحن مضطربیه، مثل همیشه عادی صحبت نمی‌کرد، استرس داشت و حتی به این دکتر میگه که لطفاً هر چی سریعتر بیا، مثلا اگه بتونی همین فردا بیای منو ملاقات کنی خیلی بهتره چون ممکنه که دیر بشه. و واقعاً هم اون روز به فردا نمیکشه چون همون شب آلبرت توی زندان به قتل میرسه. حتی آلبرت چند هفته قبل از این قتل، قبل از این تماساش با خبرنگار و دکتر، از مسئولین زندان درخواست کرده بود که منو به بهداری زندان منتقل کنید و حس کرده بود که جونش مدتیه توی زندان در خطره. ولی خب در نهایت موفق نشده بود و یکی توی زندان به قتل رسوندش. جسد آلبرت موقعی که 42 سالش بود توی زندان پیدا شد، در اثر ضربه‌های شدید چاقو به قلبش به قتل رسیده بود. همبندیاش، نگهبانای زندان و کلاً هر کسی که دور و بر آلبرت بودن توی زندان واقعاً ازش دل خوشی نداشتن. همه اونو به عنوان یک قاتل خیلی خشن میشناختن. توی زندان دشمن خیلی زیاد داشت و حتی شاید نگهبانها از قصد در یک بخش زندان رو باز گذاشته بودن که بقیه زندانی‌ها بیان و بتونن به آلبرت حمله کنن. مدت خیلی کمی قبل از قتل آلبرت توی یک عملیات غیرقانونی توی زندان که مربوط به مواد مخدر بود اینوالو شده بود و ممکنه به این علت و توسط گنگ‌های مواد مخدر به قتل رسیده باشه، یا شاید به خاطر اطلاعاتی که راجع به خفه کننده واقعی بوستون داشت به قتل رسوندنش. 3 مردی که بهشون شک داشتن که این 3 نفر آلبرت رو کشتن راهی دادگاه میکنن، اما به خاطر عدم توافق هیئت منصفه سر حکمشون این پرونده بلا تکلیف موند و واقعا قاتل آلبرت هم پیدا نشد. و ما فراموش نکنیم آلبرت تا اینجا به خاطر خفه کننده بوستون نرفته زندان، به خاطر اون گرین من بودنش رفته زندان و هنوز دادگاهاش تازه قرار بود شروع بشه به خاطر قتل‌های زنجیره‌ای. اما الان خودش به قتل رسیده و هرگز برای قتل‌های خفه کننده بوستون متهم نشد، چون تا اون لحظه نتونسته بودن مدارک کافی پیدا کنن و هنوز تاریخ دادگاهش نرسیده بود و این آدم رو کشتن. خیلی‌ها باور داشتن که آلبرت خفه کننده بوستون بوده و اتفاقا پلیس شخص درستی رو دستگیر کرده، چون خودش هم اعتراف کرده بود، اونم با این همه جزئیات دقیق که البته راجع به جزئیاتش من به شما توضیحاتی دادم که واقعا گاهی نه بعضی از جاهاش خیلی شک برانگیز میشه. اما خب 2 نفر این وسط مطمئن 100% بودن که آلبرت خفه کننده بوستون نیست. یکی برادرش، نفر اول برادرش که اسمش ریچارد بود و نفر دوم کیسی شپرمن، برادرزاده آخرین قربانی یعنی مری سالیوان. حالا کیسی برای چی معتقده که آلبرت خفه کننده بوستون نبود، با اینکه خب خودش یکی از عزیزاش رو توسط قاتل خفه کننده بوستون از دست داده بود؟ وقتی که صحبت‌های ضبط شده آلبرت رو میشنوه
میگه که بعضی از حرفای آلبرت اصلا بر اساس واقعیت نبودن و این آدم اعترافاتش درست نیست. مثلا اینکه میگه با دستاش مری رو خفه کرد. توی اعترافاتش میگه من با دستام مری رو خفه کردم، ولی در واقعیت مری با لباسش خفه شده بود. یا اینکه آلبرت گفته توی اعترافاتش من به مری تجاوز کردم، اما شواهد نشون میداد که با دسته جارو به مری تجاوز شده و نه با اندام جنسی قاتل. علاوه بر تمام اینا، آلبرت گفته بود که توی کرایم سین یک چاقو و ژاکت جا گذاشته، ولی خب این وسایل هرگز پیدا نشدن. پس کوشن کی این چاقو و ژاکت رو برداشته؟ کیسی معتقد بود شاید آلبرت از خوندن روزنامه ها تونسته راجع به قتل اطلاعات پیدا کنه. همه چیز توی حاله ای از ابهام بود. مدرکی نبود که آلبرتو به قتل‌های خفه کننده بوستون کانکت کنه و اسم آلبرت هیچ وقت توی لیستی که پلیس از اسامی مظنون‌ها تهیه کرده بود اون اوایل پرونده نبود. آلبرت هیچ وقت تحت عنوان خفه کننده بوستون نتونست محاکمه شه، صرفاً به خاطر ورود اجباری به خونه‌ها و تجاوزهای پی در پیش به زنها افتاد زندان. همون جرمی هم که گفتم بهتون دیگه با لقب گرین من شناخته میشد. درسته که شخصیت اصلی پرونده به قتل رسیده، یعنی آلبرت که همون به خفه کننده بوستون معروف بود، اما پرونده هنوز تموم نشده و ما کار داریم با هم. خانواده آخرین قربانی یعنی مری سالیوان باورشون این بودش که قاتل مری برای خودش داره آزادانه بیرون میچرخه و آلبرت کسی نبود که خفه کننده بوستون باشه، حداقل کسی نبود که مری رو به قتل رسونده باشه. عدالت در حق مری اجرا نشده و این قاتل آزادانه داره میگرده، پس ممکنه جون هر کس دیگه‌ای به خطر بیفته. ما رسیدیم به اکتبر سال 2000 که خانواده مری سالیوان تصمیم میگیرن یک بار برای همیشه از شر این افکار و شک و ابهاماتی که بینشون هست خلاص شن. میگن آقا جان ما بالاخره بفهمیم که کی قاتل مریه، بیاید این موضوع رو قشنگ جدی پیگیری کنیم، حالا به نتیجه برسیم حالا یا واقعا آلبرت قاتلش بود یا نیست. و پلیس رو مجبور میکنن که نبش قبر انجام بده. بقایای مری رو میکشن بیرون که با کمک تکنولوژی بتونن قاتل رو پیدا کنن. ببینید خب الان کمک‌های بیشماری داره توسط تک توی این خط زمانی به پلیس برای حل پرونده ها میشه و خب زمانی که قتل مری اتفاق افتاده بود 37 سال پیش بود. توی 37 سال خب تک خیلی پیشرفت کرده دیگه. این رو هم در نظر بگیرید، خود خانواده آلبرت هم هیچ وقت بعد از حتی به قتل رسیدن آلبرت نتونستن زندگی راحتی داشته باشن. مردم همه باور داشتن آلبرت واقعا خفه کننده بوستونه، یعنی ما نمیدونیم هست یا نه تا اینجا، ولی مردم اینجوری بودن که 100% این آدم خفه کننده بوستونه. برای همین خیلی خانواده آلبرت رو اذیت میکردن. خانواده‌اش اصلا شرایط نرمالی نداشتن، هیچ وقت بعد از این اتفاقا رنگ آرامش رو ندیدن. حتی ارتباط بین اعضای خود خانواده به شدت پر از تنش شده بود و یک شکافی بینشون به وجود اومده بود. یه خانومی، یه نویسنده‌ای به اسم سوزن کلی یه کتابی می‌نویسه که اسمشو میذاره خفه کننده بوستون. البته این کتابو با کمک برادرزاده مری کیسی می‌نویسه. کیسی هم عقیده است و به این فکر میکنه که آلبرت اطلاعاتش در مورد قتل مری رو از روزنامه‌ها به دست آورده یا شاید هم اصلا از خود قاتل شنیده. کیسی میگه یکی از مظنونین اصلی پلیس دوست پسر سابق یکی از همخونه‌های مریه، چون هیچ نشونه‌ای از وجود اجباری به خونه مری نبود و این دوست پسر سابقش هم خب یک شخص آشنایی بود دیگه. در زده اومده تو مری اطمینان داشته، در براش باز کرده و حالا بعد مابقی ماجرا. وکیل آلبرت هم که از همون ابتدا باور داشت آلبرت خفه کننده بوستونه، دوست داشت که پرونده مری دوباره باز شه و تست دی ان ای انجام شه و بگه که ببینید من حرفم درست بود، یعنی یک دی ان ای بتونن یک مدرکی پیدا کنن که آلبرت رو به قتل مری ربط بده و این وکیله بگه نه ببینید من حرفم درست بود، این واقعا خفه کننده بوستون بوده. حالا براتون شاید این سوال پیش بیاد که خب این همه ویکتیم ما داشتیم، چرا گیر دادن که فقط از کیس مری یه سری مدارک بکشن بیرون و ببینن که آیا واقعا آلبرت قاتل بوده یا نه؟ به خاطر اینکه از بین تمام کیس هایی که برای خفه کننده بوستون به وجود اومده بود، کیس مری تنها پرونده‌ای بود که مدارک کافی و محکم براش وجود داشت برای اینکه دوباره بخوام پرونده رو باز کنن. مدارک براش وجود داشت و اگر ثابت میشد که آلبرت مری رو نکشته،
نقش آلبرت توی بقیه قتل‌های قربانی‌ها اینا همه کمرنگ میشد، زیر سوال میرفت و پلیس مجبور بود یک عالمه تحقیقات جدیدی رو آغاز کنه برای پیدا کردن قاتل واقعی. قاضی هم موافقت میکنه که خانواده مری و آلبرت میتونن خودشون به طور مستقل تحقیقاتشون رو انجام بدن. یعنی پلیس نمیخواست انجام بده ولی خانواده آلبرت و مری میتونستن خودشون این کار بکنن. این خانواده ها شروع میکنن با همدیگه تحقیق کردن، از چند تا کاراگاه کمک میگیرن. این کاراگاه ها با هم یک تیم میشن و میفهمن سر و استخونهای گردن مری نشکسته بود، با اینکه اینا علائم اصلی هستن که توی قربانی هایی که خفگی براشون اتفاق میفته به وجود میاد، اما خب این اتفاقها برای جسد مری نیفتاده بود. جسد مری و آلبرت رو هر دو رو نبش قبر میکنن، از بقایاشون برای انجام تست دی ان ای استفاده میکنن و ما رسیدیم به 13 دیسمبر سال 2001 که پلیس اعلام میکنه نمونه دی ان ای هایی که ما استخراج کردیم از جسد مری با دی ان ای آلبرت مچ نبود. و بعد از این خبر خانواده مری از پلیس خواست که تحقیقاتتون رو باید از سر بگیرید، چون این نشون میده که آلبرت واقعاً قاتل مری نیست و قاتل مری داره برای خودش بیرون یه جا زندگیشو خیلی راحت میگذرونه و جامعه امنی نیست. حالا بیایید دو تا تئوری با همین وسط بررسی کنیم. تئوری اول اینه که بین سالهای 62 تا 64 13 تا خانم سینگل توی بوستون به قتل رسیدن. اوایل قربانی‌های این خانم‌های مسنی بودن. با گذشت زمان به مرور حمله‌های این قاتل پیش رفت به سمت قربانی‌هایی که سنشون هی داشت کمتر و کمتر میشد تا اینکه دیگه قربانی آخر شده بود فقط یک قربانی 19 ساله. قاتل ابتدا خانم‌های همسن و سال مثلا مادر خودش رو تارگت قرار میداد و وقتی به حد کافی تنفرش نسبت به مادرش روی این قربانی‌ها روی این خانم‌ها پیاده شده بود، دیگه حالا دنبال انتقام گرفتن نبود، دنبال فقط اون لذت قتل و لذت جنسیش بود. برای همین میرفت دنبال ویکتیم‌های جوانتر و همسن و سال خودش یا حتی سن و سال‌های کمتر. تئوری دوم میگه که قتل‌ها هیچ ربطی به هم ندارن و چند تا قاتل مختلف همزمان مسئول این جنایت‌ها هستن، نه فقط یک قاتل سریالی. اینا همه منم چند بار دیگه بهتون گفتم امو یک قاتل سریالی نیست. اتفاقا توی اون بازه زمانی 9 تا قاتل توی اون منطقه مشغول به فعالیت بودن، اکتیو بودن و همین هم میتونه یک مهر تاییدی روی این تئوری باشه. این قاتل‌ها چجوری بودن؟ بعضیاشون با هدف دزدی وارد خونه خانم‌ها میشدن و بعد قتل انجام میدادن. عده دیگه‌شون انگیزه‌های خاص خودشون رو داشتن. یه سریاشون برای اینکه لو نرن و هیچ شاهدی از خودشون به جا نذارن، اون شاهد باقی نمونه که پس فردا بیاد توی دادگاه بر علیهشون شهادت بده، صاحب خونه رو به قتل میرسوندن. دوباره اینجا نویسنده کتاب خفه کننده بوستون، سوزن، که عقب‌ترم بهش اشاره کردم، معتقد بود که وقتی با اعترافات آلبرت پرونده خفه کننده بسته شد، شاید فرصتی برای قاتل یا قاتلین واقعی فراهم شد تا قصر در برن، اما همه اینا در حد تئوری و حدس و گمان بود. به خاطر اینکه این پرونده توی دهه 60 اتفاق افتاده بود و پلیس مثل الان از تک و امکانات پیشرفته برخوردار نبود، اثبات قاتل بودن مظنون‌ها واقعا دشوار بود. حالا تمام این اتفاقات عجیب و غیر منتظره که تا اینجا تعریف کردیم و پرونده رو پیچیده کرده بذاریم کنار. ما رسیدیم به دوروبر سال 2013 و پلیس همچنان داره روی این پرونده سری تحقیقات انجام میده. توی 11 جولای سال 2013 دوباره میان یک بازبینی، در واقع ذره عقب‌ترش یه بازبینی انجام میدن از مدارک صحنه جرمی که تو پرونده مری سالیوان بود. تو اون 11 جولایی که گفتم پلیس اعلام میکنه اسپرمی که توی صحنه جرم وجود داشت با دی ان ای آلبرت تطابق داره. حالا سوال پیش میاد، خب چرا چند سال پیش گفتن تطابق نداره، دی ان ای که روی مری پیدا کردن با دی ان ای آلبرت یکی نیست، بعد الان توی سال 2013 دارن میگن یکیه؟ دلیلش خیلی ساده است، چون تک و تجهیزات پزشکی، تجهیزات توی پلیس اینا همه پیشرفته شده و خب طبیعتاً الان توی سال 2013 نسبت به سال 2001 و اینا میتونن به ریزالت خیلی معتبرتری برسن. پس این داره به ما چی میگه؟ داره میگه در نهایت از طریق تک
و علم آلبرت به طور رسمی توی قتل و تجاوز به مری سالیوان گناهکار شناخته شده، اما آیا نقشی هم داره توی 12 قربانی دیگه؟ نه، ما هنوز نمیتونیم مطمئن باشیم. پرونده پیچیده و عجیب آلبرت دیسالوو به اتمام رسید. اما قبل از اینکه با هم صحبت‌های پایانی رو بکنیم، بریم چند ثانیه راجع به قربانی هامون صحبت کنیم. راجع به زنانی که داشتن یه روز عادی، یه لحظه معمولی رو میگذروندن و بعد همه چیز براشون تموم شد. اما نه، نباید فقط با پرونده جنایی ازشون یاد کنیم. هر کدوم از این زنان یه زندگی داشتن، خنده هایی که باید شنیده میشد، رویاهایی که باید بهشون میرسیدن. یکی عاشق موسیقی بود، یکی کتاباشو نصفه گذاشت، یکی قرار بود فردا دوستاشو ببینه اما هیچ وقت به دوستاش نرسید. متاسفانه هرگز به صورت قطعی معلوم نشد قاتل این زنان چه فرد یا افرادی هستن، اما اسمشون پاک نمیشه، قصه هاشون تو سکوت گم نمیشه و یادشون همیشه توی تاریخ جنایی باقی میمونه. این پرونده هم به اتمام رسید. من هر آنچه میتونستم راجبش پیدا کنم رو تحقیق کردم، در اختیارتون قرار دادم. انقدر من سوتی دادم تو این پرونده که اصلا خودم موندم که چرا من انقدر سوتی دادم. اسامی زیاد بود. خب پرونده هایی ما داشتیم که اسامیشون خیلی بیشتر باشه. نمیدونم، مخم داره امروز رو خسته است. خیلی سوتی دادم، اسم اینو به جای اون اشتباه، اونو به جای این. حالا نه که توی ادیت قطعا این سوتی ها رو شما نمیبینید چون اون چیز فاینالی که به شما تحویل داده میشه بدون سوتیه، ولی اینقدر من پشت صحنه از این ویدیو میتونم براتون بذارم که فقط چند تا شورتس میتونم توی یوتیوب درست کنم واسه این پشت صحنه ها، سوتی های امروزم. دفاع چه مرگمه. شاید به خاطر اینه که کلا از صبح یه دونه کافی خوردم. آره، کافی خونه آمده پایین. برام بنویسید نظر شما راجع به این پرونده چیه. واقعا فکر میکنید آلبرت قاتل بود؟ من خودم دلم باش نیست. یعنی قاتل هست، میدونید من فکرم طوریه که قاتل هست، اما اینکه همه این قتل ها رو انجام داده باشه نه. اون امویی که ازش صحبت کردیم خب واقعا تو قتل خیلی متفاوت بود. این از این. بعدم این که خود آلبرت شخصیتش این شخصیتایی نبود که بتونه این همه قتل رو انجام بده. نمیدونم، شاید من دارم اشتباه میکنم، شاید واقعا همه قتل رو خودش انجام داده، شاید هنوز واسه اوایلش که به زنهای سن بالاتر حمله میکرده و مدل حمله ها و صحنه سازیاش فرق داشته راه و روش خاص خودش رو پیدا میکرده، مثلا اون الگوی خاص خودش رو پیدا میکرده. نمیدونم، شاید یه همچین چیزی. ولی کلا ما فکر نمی کنم همه قتل‌ها رو آلبرت انجام داده باشه. به نظر من اعتراف کرده که این پول قلمبه گیرش بیاد. ولی دوست دارم نظر شماها رو بخونم. پرونده این پرونده است که آدمو به فکر فرو میبره. در ظاهر حل شده ولی حل نشده. anyway، مرسی تا اینجا من همراه بودید. اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید و محتوای جنایی رو دوست دارید، یادتون باشه این دکمه سابسکرایب رو که بزنید، هر یه دونه کلیک که میکنید یه جون به جونای من اضافه میشه. باور کنید اگر بدونید من چقدر خوشحال میشم نمیدونید. مرسی از تمام حمایتاتون، کامنت های خفنی که برام میذارید، لایکاتون. واقعا قدردان حضورتون هستم و به سرعت به زودی با پرونده جدید دوباره میام سراغتون. من دیگه رسما دارم به تته پته میافتم. آره، این کافی خونه من کم شده، من اینجوری شدم. معتادم به کافی. آدم باید اعتیادشو بگه، آدم باید صادق باشه با خودش. من برم کافیمو بخورم تا همین 4 تا کلمه حرفم از ذهنم نپریده، کلا کلمات رو از یادم نرفته و میام به زودی با پرونده جدید سراغتون.